گربه چه ویژگی داشته که تونسته تاپ بیاره؟ گربه که انتخاب داره میکنه، گربه که داره سریع فرار میکنه، گربه لای در باز میمونه سریع میپیچه میره. همه چی رو چک میکنم، وای میستم بررسی میکنم و توی یه حرکت اونو انجام میدم میرم. هنرمند گرافیتی و تصویرساز شناخته شده ی هنر خیابانی ایران گربه این بار در پادکست تصویری کوزی کورنر. کلا این فضای خیابون چی داره که مشارکت بین افراد درگیر توی اون حوزه نسبت به جاهای دیگه بیشتره؟ خونه دست و پاگیره، قوانین خونه، ولی تو خیابون این چیزا نیست. میتونی قصه در بری، میتونی بی قانونی کنی، حسای زیادی هم داره، از همون آدرنالین بگی تا شهرت، تا بعضی دوست دارن سختی بکشن، همه اینا هست. خیلی ترکیب زیادی از حسای مختلفی که وارد میکنه، خیلی چیزای زیاد عجیب غریبی داره. خب بهم بگو، خیلی دوست دارم بدونم ویژگی خیابون چیه برای کسی که یه بخشی از تجربه زیستش گره خورده به اون فضا، اون فرهنگ. خیلی دفعه میگن گرافیتی آرتیست ببینی باید حتما لباس بگی، من خیلی رپ گوش کنه، خیلی سلام احوال پرسیاش خیلی مشتی باشه، ولی نه، اصلا تو دنیای گرافیتی این قضیه خیلی متفاوته. بعد مهم بود آدمای زیادتری ببینن کارت رو، میتونستی تبدیل به آرتیستی بشی که توی فلان گالری ها نمایش داره میذاره دیگه. تو یه شهر داری زیر دستت، هر جاش بخوای به هر فرمی که بخوای میتونی هنرتو پیاده کنی. اگه تو حق انتخاب داشتی که بین دنیای فانتزی و خیالی خودت و دنیای واقعی یکی رو فقط انتخاب کنی، کدوم رو انتخاب میکردی؟ من بعضی وقتا دوست دارم عینکو بزنم برم گوشه یه بازی ویدیویی که دوستش دارم بشینم موزیک گوش کنم، یه مدت اون تو باشم در بیام. این فکر می‌کنم باز از همون میاد که تو گربه‌ای یا گربه یه موجود جداست که داری بهش جون میدی، یه مقدار که بیشتر پیش میری توش نمی‌دونی الان اون تویی تو اون. همونطور که از اینترو متوجه شدید قرار گفتگوی من با گربه رو بشنویم و ببینیم. گربه هنرمند خیابونیه که هویت خودش رو اعلام نکرده، با ماسک گربه داره زندگی هنری خودش رو تجربه میکنه. بد نیست یادآور بشم ما دغدغه این رو داریم که صدای افراد خلاق، ایده هاشون، فلسفهشون و حتی فرایند کاریشون رو به گوش و چشم شما برسونیم. برای همین اگر فکر میکنید هنرمندی هست که دوست دارید گفتگوی ما با او در کوزی کورنر رو داشته باشیم، حتما همین الان به ما پیشنهاد بدید. بد نیست یه یادآوری هم کنم که ما در کوزی کورنر هدف بین‌المللی شدن رو داریم. تو این مسیر با معرفی کردن کوزی کورنر به کسایی که دغدغه خلاقیت دارن، دوست دارن آدم‌های خلاق‌تری بشن، دوست دارن آدم‌های تاثیرگذارتری در جامعهشون باشن، پیشنهاد بدید. بریم ببینیم با گربه در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم. چطوری گربه؟ مرسی، من خوبم. تو چطوری؟ من عالی. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. متشکرم. مرسی از دعوتت. برای من مسئله این بود که اول از همه چرا گربه؟ چرا سگ نه؟ چرا موش نه؟ چرا خفاش نه؟ آره 2 تا جواب دارم برای این. یعنی اولین بود بعد شد دو. من یه تایمی خیلی نمیدونم به چه دلیل ولی تمام شخصیتایی که میکشیدم تو دفترم همشون گربه بودن. نه این گربه، کلا گربه بودن دیگه. بعد یعنی توش تقریبا گیر کرده بودم، نمیتونستم دستم میرفت رو کاغذ همه گربه میشدم. آدم میخواستم بکشم گربه میشد، حیوان میکشیدم گربه میکشیدم. بعد یه جایی چون خیلی از این دیگه خسته شده بودم میخواستم تمامش کنم برم سراغ یه مبحث جدید، با ساختن این کاراکتر گربه که اون موقع البته اسمش گربه هم نبود، بستمش گذاشتم کنار، گربه کشیدنو این کاراکتر رو خلق کردم گذاشتمش کنار. اون موقع اسمشو گذاشته بودم نیکت چون اسم خودم نیکو بود، بعد اینم چون گربه بود کرده بودمش کاراکتر رو ساختم گذاشتمش کنار، خیلی بهش نمیپرداختم، فقط تو خلقش کرده بودم. چند سال بعد که اومدم که دیگه بچسبم بهش ازش استفاده بکنم توی کارام به صورت خیلی مداوم، تصمیم گرفتم اسمشم از این حالت نیکت در بیارم ببرمش به سمت گربه. و اینجا دلیلم این بود که گربه ها چون معمولا توی خیابون آزادن، شب میرن صبح میان، کسی کار به کارشون نداره، کلا حیوانای خیابونی بامزه‌ای ان، گرافیتی هم خیلی بهشون میچسبه، فکر کردم شاید این ترکیب کار بکنه.
این دلیل نیکو هم دوم تو شد. فضای خیابون هنره خیابونی رو داشت دنبال میکرد. آره اونم همون بود. آها. اونم همون بود، ولی چون کلا نیکو رو عوض کردم، اسمشو کلا گذاشتم کنار، چون هم خارجی بود، خیلی علاقه اون این بهش نداشتم. طبیعیه گربه جون میزنی بر ممکنه بندازی چیزا رو. کلا چون گذاشتمش کنار دیگه نیکت هم بی‌معنی شد برام. داشتم فکر می‌کردم که چجوری اسمش عوض کنم، به چی تغییر بدم که کار بکنه. به این فکر کردم که شاید گربه خود اسم گربه کار بکنه به این دلیل. میتونیم بگیم فلسفه اصلیش اون آزادی که گربه خیابونی داره. آره میتونه هر کاری بکنه ولی کسی بهش خورده‌ای نمیگیره. میتونه اسپری برداره گرافیتی هم بزنه ولی کسی شاید متوجه نشه اینو گربه‌ای کشیده. یه حالت زیر پوست شهر، شبا 3 صبح 4 صبح تو خیابونا از تو سله آشغال میپری بیرون، میری گرافیتی میزنی، برمیگردی میری خونت میخوابی که با سله آشغال میشه. ولی آره یه حس اینجوری به وجود می آورد برام. احساس کردم که اسم گربه بیشیل پیله است، بعدش کار میکنه. ظاهرش آشنا نیست ولی اسمش خیلی آشناست. این دوتا با هم دیگه میتونه مکمل خوبی باشه. خب چرا تو باید تبدیل به شخصیت بشی برای اینکه اون فضا اون هنر رو ادامه بدی؟ چرا نمیتونستی با اسم خودت، رسم خودت پیش بری؟ این کار رو امتحان کردم. این کار رو برای مدتی امتحان کردم ولی یه دوگانگی زیادی داشت. یعنی هنوزم دوگانگی هستا. الان منی که اینجا نشستم نمیدونم گربم یا راوی داستان گربم. اون موقع هم همین بود. من یه شخصیت واسه خودم ساخته بودم، خودم رو میکشیدم مثلا رو دیوار. مال نمیدونم چند سال پیش میشه، 10-12 سال پیش میشه بکنم. الان گربه 11 سالشه. آره گربه قبل اینکه حتی آره مال قبل اون موقع. موقعی هم که گربه رو خلق کردم تا اون موقع بود این موضوع، ولی دیگه کلا خب از وایسا من فکر میکردم با شروع گربه تو فعالیت خیابونی شروع کردی. نه بابا نه، عقبه زیادی داشت، اسمای زیادی هم داشت. نیکو خب اینو یه بار بیا اصلا برای من کامل توضیح بده چون برام جالب شد. فکر نکنم خیلی سن و سال دار باشی. 11 سال داشتی با عنوان گربه کار میکردی، چند سال هم مثل که با عنوانهای مختلف نیکو، نیکت، حالا آره با اونها داشتی کار میکردی. 2008-9 شروع ماجرا بود کلا. نه بابا 2014 گربه بود. 6 سالی آره متفرقه بود دیگه. امتحان میکردم این برم رفتم تا پیدا کنم اینم میخوام چیکار بکنم. تو یعنی تقریبا 17-18 ساله داری کار خیابونی گرافیتی انجام میدی؟ گرافیتی، استریت آرت، همه چیا بوده؟ چه کاری کردی؟ بیا یه مروری بکنیم از شروع ماجرا. اوکی. برام جالب شد. اوکی. شروعش که از مدرسه بود. با تصویر سازی میکردی؟ گرافیتیشو اگه بخوام بگم نه دیگه، تصویر سازی نقاشی که بود از بچگی. خب گرافیتی از راهنمایی شروع شد با اسم کربن، فکر میکنم با اسم کربن بود اگه اشتباه نکنم. تحت تاثیر بازی‌های کامپیوتری بودیم. بعد اون عوض شد، دوباره شد 9 بود به اسم 9. داداشم 8 بود، دوستم حسام 7 بود، 7 بود، 7 و 8 9 بود. بعد 9 شد کربن شد فکر میکنم نیکو شد اینوش شد گربه. یعنی قبل از گربه این یه مرحله زیادی بود از ترکیب گرافیتی و استریت آرت و پیستاپ و اینستالیشن و استیکر و اینا رو همه رو امتحان کردم تا رسیدم به این نقطه که اوکی تجربه تمام اینا بیاد بره توی گربه. گربه میتونه همه اینا باشه، پیستاپ باشه، استریت آرت باشه، گرافیتی باشه، همه چی، استیکر میتونه باشه، اینستالیشن میتونه باشه. همشون واحد شدن رفتن توی. تو برای هر کدوم از این ژانرهای هنر خیابونی یک اسم انتخاب کرده بودی؟ نه تو دوره‌های مختلف اسمم عوض میشه. چرا؟ من اصلا رو اسم راضی نیستم. یعنی آدما میگن بیا منو کمک کن تو اسم انتخاب کردن، من اینجوریه که من اصلا انتخاب خوبی برای این گزینه نیستم که بیام به تو کمک کنم. من خودم مشکل داشتم. دائما در حال تغییرم. اگه ببینی مثلا گربه هم یه اسم خاص اون مدلی نیست. من میتونم یه چیز خاص طراحی کنم ولی نمیتونم اسم خاصی انتخاب بکنم. برای همون تو اسم انتخاب کردن کلا میلنگن، خیلی هم میلنگن، به شدت میلنگن. یکی دیگه مسائل که برای من جالبه وقتی داری از این 17 سال صحبت میکنی هیچ وقت با اسم اصلی خودت این کار رو انجام ندادی. این دیگه قانون بازیه. قانون دقیقه زیر یه نقابی همیشه قایم میشی اون بالاتره. چرا؟ چون همین الانم که روبرو من نشستی زیر یه نقابی. آره. فیس ریویل نکردی، آدم‌ها چهرت رو نمیشناسن. چرا باید پنهان باشی؟ ببین این برای هر کی جوابش فرق میکنه. من چون دوست دارم که اون کاری که انجام میدم صحبت بکنه، اون کاراکتری که خلق میکنم حرف بزنه، ترجیحم اینه. وای میسم از دور مثلا توی جمعم باشم
دوربینم در میارم از اون آدما فیلم میگیرم، ولی نمیخوام کسی از من فیلم بگیره. خلق و ثبت اون صحنه رو بیشتر دوست دارم تا اینکه خودم رو تو اون قاب بذارم و نشون بدم. دوست دارم یه چیزی رو خلق کنم بندازم توی تصویر، اون بازی کنه و وایسم تماشا کنم ببینم آدما ازش چی دستگیرشون میشه، چه فکری راجبش میکنن. دغدغه پرایوسی داری، زندگی خصوصیت رو نمیخوای درگیر کارت بشه؟ نه احساس پس میکنم چی؟ فکر میکنم بیشتر اینجوریه که البته یه بخشیش از گرافیتی میاد. گرافیتی داره حدی که تو دوست داری پنهان بمونی و کاری که میزنی صحبت بکنه، ولی این کار بهم یه لذت خاصی میده و احساس میکنم دوست دارم اینجوری ادامه پیدا کنه. کاراکتری که خلق میکنم مثل گربه، آدم اونو بشناسن تا اینکه من اون قاطی اون بکنم. میدونی مثلا تو مگه با گربه یکی نیستی؟ این یه دوگانگی که هنوز حل نشده. میگم گربه یه یعنی تو مثلا شخصیت ذهنت یه جوریه که به یک موضوع میتونی در آن واحد از جای خودت به این مثلا ما فکر کنی، آره، یا بعد میتونم میتونی یهویی خودت رو تبدیل خودم کنی. ماد باشم، خودم مثلا اون وسیله که دستته باشم. نه بس به این که کار نداریم. خب داریم در مورد 2 تا شخصیت، خود واقعیت و گربه صحبت میکنیم. خب آیا این 2 تا یکیه؟ اگه یکیه که مسئله نه حله، ولی میگی یکی نیست. نه، این تو طول این مدت 11 سال خیلی تغییر کرده. هنوزم جوابی ندارم. جوابی که آخر بهش رسیدم، ببین تمام این چیزا هرچی بیشتر انجامش میدی بیشتر میفهمی که میخوای چی کار بکنی. این یکی از اون سوالاییه که من هنوز دنبال جوابشم. من بعضی وقتا خود گربه‌ام، بعضی وقتا خالق گربه‌ام، بعضی وقتا راوی داستان گربه‌ام. هنوز این جوابی نداره. هنوز تفکیکش خودت رو گیج نمیکنه این قضیه؟ از لحاظ سلامتی روان به چالش کشیده نمیشی؟ شاید. چرا؟ اوکیه ولی آره. بیا عمیق‌تر بشیم ببینیم. وقتی تو میای فاصله گذاری میکنی، چون این یه جنس فاصله گذاریه دیگه. من یه کاراکتری بودم که داشته این فعالیت ها رو میکرده، بعد یه کاراکتر خلق کردم، حالا تبدیل شدم به کاراکتری که خلق کردم. که یک جا خودشم، یک جا راوی قصهشم، یک جا خالقشم. آره. هی داری مرز میذاری. کارکردش برای تو چیه؟ یعنی وقتی عینکو برمی‌داری عینک جدید میذاری، وقتی نقابو برمی‌داری نقاب جدید میذاری، آزادی عمل داره بهت میده، داره مدل فکریت رو تغییر میده، داره کمک میکنه قصه گوی بهتری باشی. من کارکرد این رو دوست دارم بدونم چیه. ببین نه اینکه بخوام این کار رو از روی قصد انجام بدم، ولی احساس میکنم یه چیزی بین فاصله دنیای تخیلی و دنیای واقعی. یعنی هی میری تو دنیای تخیلی که ساختی، دوباره میای از بیرون بهش نگاه میکنی. هی میری تو جلد اون کاراکتری آواتاری که داری، دوباره از توش در میای میشی خودت که داری اونو بازی میدی. بعضی وقتا هم حس اینه که مثلا اوایل اینجوری بود که من کاراکتر رو ساختم، گربه رو ساختم و میخوام گربه رو بهش زندگی ببخشم، ولی الان این اواخر اینجوریه که گربه از من میخواد که من باهاش بازی کنم، ازش زندگی ببخشم. یعنی یه چیزیه که هنوز خودم جوابش پیدا نکردم. هر دفعه عوض میشه، هرچی میره جلوتر واضح‌تر میشه، ولی هنوز. یه نکته جالبی رو گفتی دنیای واقعی و اون دنیای روایی، داستانی، خیالی، فانتزی حتی. تفاوت این 2 تا دنیا چیه؟ ببین من خودم خیلی طرفدار دنیای واقعی نیستم. برای تو میدونم، آره من اونم از زبون خودم میگم خیلی طرفدار دنیای واقعی نیستم. یعنی اگه منو ولم بکنی عینک متاورس میزنم میرم تو یه فضای کارتونی. اگه واقعا بخوام حال روز الانمو بگم، بیشتر اون سمتیم. تو سرت سیر کنی؟ نه، توی یه دنیای کارتونی. حالا میخواد اونو من خلق کرده باشم یا یکی دیگه. خیلی دیگه دنیای واقعی آنچنان اینجوری نیست که بخوام ازش هر روز بهش فکر بکنم یا ببینمش. خب تو دنیای واقعی مگه زندگی نمی‌کنی؟ چرا؟ هر روز باهاش در تماس مگه نیستی؟ خب چرا؟ ولی دلیل نمیشه که بگم حتما خیلی دوستش دارم. خب نه میتونی دوستش نداشته باشی. نه ولی این که مثلا اون فضا رو دائم بخوای تجربه کنی، باز دوباره تو رو دچار سختی و دوگانگی نمیکنه؟ ببین بیشتر مثل یه استراحته. پناهگاهته. شاید. من بعضی وقتا دوست دارم عینکو بزنم برم گوشه یه بازی ویدیویی که دوستش دارم بشینم موزیک گوش کنم. یه مدت اون تو باشم در بیام. یعنی تا اینکه مثلا جلوی توی پارک روی نیمکت بشینم توی دنیای واقعی این کار بکنم، ترجیح میدم مثلا برم گوشه یه ویدیو گیمی که دوست دارم عینکو بزنم برم اون تو موزیکمو گوش کنم، یه کمی لذت ببرم، بعد دور در بیام تو دنیای واقعی. این فکر می‌کنم باز از همون میاد که تو گربه‌ای یا گربه یه موجود جداست که داری بهش جون میدی. اینا هی
یا بجا مثلا چه احساساتی رو داری تجربه میکنی تو همین مثالی که داری میزنی؟ مثلا اینا که متاورس تو مثلا میزنی میری توی یک دنیای غیر واقعی، میشینی حتی موزیک تو گوش میدی. تو مگه توی دنیای واقعی نمیتونی این کار رو بکنی؟ مگه نمیتونی مثلا همینطوری که نشستی توی دنیای واقعی چشات رو ببندی، موزیکت رو گوش کنی و تو سرت خیال پردازی کنی؟ چرا انتخابت اینه که بری توی اون فضای متا، فضای غیر واقعی، فضای مجازی اون رو تجربه کنی؟ ببین من فکر می‌کنم این یه چند لول اونورتر از اون چیزی که همیشه تجربه می‌کردم. مثلا اگه من بگیم دوست دارم دائما توی تخیلاتم سیر کنم، الان در حال حاضر ترجیحم اینه که واقعا برم تو اون تخیلات و اونو ببینم، تجربهش کنی. آره چشمامو ببندم و بسازمش. هر چیزی جز این که دائما تو دنیای واقعی. دوستم میگم یه سر برم و دوباره برگردم. خیلی دیگه این که چشامو ببندم و نمیدونم رویا ببینم و اینا، این دیگه میگم این دیگه کافیه. دوست دارم اونو تجربه کنم. بهت چی میده؟ قدرت میده؟ قدرت نمیده. لذت میده؟ لذت چجور بگم، یه جور میخوام میدونی نکتم چیه؟ خیلی دوست دارم ببینم چی رو داری تجربه میکنی توی اون لحظه، وقتی رفتی نشستی توی اون فضای خیالی متا با عینک واقعیت افسودت، واقعیت مجازیت، چه چیزی رو داره بهت اضافه میکنه؟ آرامش، استرس تو کم میکنه؟ آره مطمئناً آرامش و استرس هست، ولی یه دنیای جدید، اونم به انتخاب خودت. آها، اینو من دوست دارم. یعنی دوست دارم برم دقیقاً همون جایی که دوست دارم. ببین یه نکته کلیدی ها، ببین گفتی انتخاب خودم. ماجرای گربه رو برگشتی گفتی گربه آزادی عمل بیشتری داره. مطمئناً چیزیه که من نمیتونم باشم. حرفی هم میزنه که من نمیتونم بزنم. یعنی من اگه بگیم مثلا وایسم یه گوشه بی عمل، گربه رو میندازم جلوی که اون کارا رو بکنه. اگه میخوام یه کاری بکنم که یک مقدار بیادبیه یا یه مقدار پررویه، خودم نمیکنم، گربه رو میندازم جلوی که اون کار بکنه. برای همین این دوگانگیه هست، ولی گربه اون ساید شخصیت منه که من جرأتشو ندارم خودم باشم. چقدر خوب. آره اینه. اینجوری کار میکنه. اینجوری که وقتی هست یه مقدار که بیشتر پیش میری توش نمیدونی الان اون تویی، تو اونی. این یه مقداری گیج کننده میشه. میگه برای من هر چی میریم جلوتر من بیشتر به جواب سوالام نزدیک میشم. از این سوالا کم نیست بزنم. از این سوالا کم نیست. مثلا اینکه اصلا نقاشی میکنم برای چی، تصویر سازی میکنم برای چی. تا چند وقت پیش فکر میکردم علاقمه، بعد یه مدت فکر کردم مجبورم، بعد یه مدت فکر کردم که لازمه. واکنشت به هر کدوم از این جوابهای موقتی ببین هر چی کدومش بود؟ مراحل مختلف داره. یعنی تو هر مرحله که پا میذاری یه جور عمل میکنی، ولی الان که اینجام همشون با همه. یعنی میدونی هنوز هم نمیتونی تصمیم بگیری. یعنی هر سکشن اون بخش هنری زندگیت یه دونش رو تجربه میکنی. از علاقه شروع میشه، بعد میره توی اجبار شاید، چون فکر میکنی باید این کار رو ادامه بدی. بعد از اون خسته میشی، میبینی نه اینجوری هم نیست، میری وارد یه مرحله میشی مثل چجوری میگم پشن، علاقه، آره به یه آتش، یه اشتیاق. آره یه اشتیاقی واردت میشه، میگی مثلا پس اینه. بعد از اون باز وارد این میشی، مثلا الان که دیگه نمیدونم گربه از من میخواد من تولیدش بکنم، من به عنوان یه خاله. هر کدوم از اینا مرحله مختلف داره، ولی هنوز جواب 100% نداره. یعنی من که بیام بشینم اینجا من آره عاشق این کارم، همش این نیست. در صدای مختلف هر کدومش توش دخیله. شهرت میتونه یه بخشیش ببره جلو، علاقه یه بخشیشه، فشار یه بخشیشه، اعتیاد یه بخشیشه. اعتیاد به واقعیت مجازیه، اعتیاد به کار، اعتیاد به کاری که انجام میدی. من عصبانی باشم به تصویرسازی پناه میبرم، خوشحال باشم به اون پناه میبرم، ناراحت باشم به اون پناه میبرم، هر چی بشه به اون پناه میبرم. یعنی چیزی که تازگی فهمیدم از خودم که اگه تو تمام مراحل زندگیم تونستم نقاشی کنم، تصویرسازی کنم و برم جلو، فهمیدم که پس من به این پناه میبرم. منو تصدیق کن. چیزی که دارم نقطه رو به هم وصل میکنم متوجهش میشم، گربه از تجربه‌ای که توی دنیای واقعی داشته، از اینکه آزادی عملی که دوست داشته رو نداشته، از اینکه همه چیز اونجور که انتخابش بوده براش پیش نیومده بوده و تو یک فریمای، یک چارچوب‌هایی قرار داده شده بوده، با به دنیا اومدن توی یک خانواده، با به دنیا اومدن توی یک موقعیت جغرافیایی، با مشغولیت‌هایی که به انتخاب خودش نبوده، یک دنیایی و یک دنیای فانتزی رو خلق کرده بوده که درش
هویت مستقل‌تری رو داشته، درش آزادی عمل داشته، درش میتونسته نقاب‌های مختلفی رو بزنه و تجربه کنه. آیا درست متوجه شدم؟ گربه یک چنین کارکردی رو برای تو داره؟ آره دقیقا همون سایدهای مختلف شخصیتی من که روم نمیشه داشته باشم تو دنیای واقعی به کمک اون نشون میدم. دوست دارم آدما با اون ارتباط برقرار کنن تا اینکه بیان منو ببینن کنار اون. حالا یه نکته من مثل جالبتری هم پوکمون هست. اونو میندازم اونو باز میکنم میندازم جلو. یه نکته جالبتری هم وجود داره. این گربه حالا داره میره سمت تجربه کردن فضای خودش و کاری که داره انجام میده و زندگی که دوست داره و حتی ممکنه مسیر کاری تو رو هم شکل بده و پیش ببره. 100% همینه. تو یه صحبتی و یه اشاره ریزی رو داشتی که از بچگی اون چیزی که داشته آرومت میکرده نقاشی کردن بوده، تصویرسازی بوده. آره. و گربه تو اون دنیای خیالی که وصل شده به دنیای واقعی تو رو تبدیل کرده به یه نقاش خیابونی، به یه گرافیتی آرتیست، به کسی که حالا کار برچسب داره انجام میده، به کسی که تو اون فضا، تو اون دنیا داره رد خودش رو با کشیدن، با نقاشی کردن میذاره. درست متوجه آره شدم؟ دقیقا همینه. یعنی برای منم چیزی لذت بخشتر از این نیست تا اینکه بیام راجع به اون مسائل صحبت بکنم و آدما رو متقاعد بکنم که من اینجوری ام یا اینجوری فکر میکنم. توسط گربه این کار میکنم. یه وقتایی هم شده ببین مثلا یه کارایی انجام دادم که با خودم پرسیدم آیا من این واقعا تو فکرمه، یا مثلا من به این اعتقاد دارم که دارم راجبش حرف میزنم. مثلا توی گرافیتی توی استریت آرت میپردازی به سری موضوعای مختلف. خب یه سریاش که دغدغه خودته، یه سریاش میخوایی که دغدغت بشه. مثلا تو داری یه طرحی رو میزنی با یه موضوع مشخص، مثلا بگیم یه موضوع اجتماعی، ولی مثلا موقع خلق کردنش تو اینجوری، شاید البته من اینجوری نمیدونم بقیه چجوری، مثلا اینجوری که چرا دارم به این میپردازم برای میپرسی از خودت؟ آره برای مدتی مثلا اینجوری بودم که من یعنی جوابی نداشتم براش. چرا دارم این کارو میکنم؟ آیا میخوام اداشو در بیارم؟ آیا میخوام فکر کنن که من دغدغه‌م اینه؟ آیا واقعا دغدغه‌م اینه؟ چیه داستان؟ ولی چیزی که بهش رسیدم از آخر اینه که تو، یعنی من میخوام این کارو انجام بدم تا خودم به خودم نشون بدم که اوکی این موضوع میتونه توی ذهن تو نقش ببنده با انجامش، نه به فکر کردن بهش. تو اگه یه چیزی رو که تو ذهنت بنویسی بذاری جلوت، خب یواش یواش اون توی ذهن تو شروع میکنه خلق شدن، نقش بستن و میره توی ذهنت. بعضی وقتا از این موضوع اینجوری استفاده میکنم که یه چیز جدیدی رو دغدغه خودم بکنم، بهش فکر بکنم، بتونم بهش بپردازم. اینم موضوع عجیبی بود. یعنی مدت مختلف درگیرش بودم که دقیقاً دارم به چی میپردازم، چی میخوام ارائه بدم. خیلی وقتا علاقه بوده، خیلی وقتا هم اینجوری بوده که با تکرار، مثلا خود گربه‌ام اوایل خلق شده بود ولی میپرداختم بهش خیلی با سرعت، ولی اینجوری بود آدما اینجوری بودن که خب ما که اصلا نمیدونیم چی هست که این هم طرای مختلف ازش تولید میکنی، راجع به موضوعات مختلف توسط گربه صحبت میکنی. بعد بر همون اون قسمت نگه داشتم کارو، خلق آثار جدید و فقط شروع کردم تکرار اسم گربه با یه طرح از گربه، یه طرح مشخص. اینو هی تکرار کردم. بعد فکر می‌کنم یه سال کلا گربه رو، اسم گربه و با یه فیس معمولیش فقط میچسبوندم این ور که آدما بدونن اول گربه چیه، تا تو ذهنشون نقش ببنده، تو ذهن منم نقش ببنده، یعنی منم باور کنم گربه چیه. بعد برم سراغ موضوع جدید. این مسائل هم همینجوریه، یعنی تو انقدر تکرارش میکنی برای خودت تا تو ذهنت به وجود بیاد، تا بشه دغدغه. این هم یکی از داستانی بود. بخش دیگه این موضوع دنیای واقعی، دنیای فانتزی به کارم هم کشیده شد به عنوان یه طراح کاراکتر، طراح شخصیت، که مثلا گربه رو ساختم، حالا میخوام برای یه بیزنسی برندی شروع کنم طراحی شخصیت کردن. یه چیزی که چند وقت پیش داشتم بهش فکر می‌کردم اینه که طراحی از یه جای شروع شد، ولی الان توی سطح شهر مثلا یه گربه هست، میری مثلا فلان مغازه، فلان بیزنس، اونجا هم یه کاراکتر خلق کردم، یه مغازه دیگه هم یه کاراکتر خلق کردم و این کاراکتران که دارن با آدما توی شهر صحبت میکنن، یعنی از اون قالب یه اسم یه مغازه زده بیرون، کاراکتر اومده بیرون، الان یه گربه هست، مثلا یه کاراکتر دیگه هست، اینا دارن میزنن بیرون، میان تو شهر، میدونی، تو تبلیغات، توی سوشال مدیا، توی شهر. اینا رو که گربه خلق نکرده،
اینا رو خالق اینا رو من گربه خلق کردم. آره نه خالق منی که گربه. گربه رو خلق کردم دارم آره. شروع می‌کنم کاراکترهای دیگه برای کسای دیگه هم خلق بله کردن بله. و مثلا برگر هایم یه کاراکتر خودش، ولی یواش از یه زاویه‌ای که من نگاه می‌کنم بهش نگاه کن اینجوری که کاراکترها دارن میان توی دنیای واقعی یواش کاری برای شده اونا هم کارتون. قصه داری تو سرت؟ بعضی وقتا آره، بعضی وقتا آره، یه چیزایی توی ذهنم میسازم یواش یواش که خلقشون میکنم. یعنی وقتی هم میره جلوتر هی مثلا اینکه یه کاراکتر عصبانیه یه جور داستان داره، دست و پا چلفتیه یه جور داستان داره، ولی هر کدومشون یه تیپ شخصیتی دارن و یه داستان ریزی اون پشت دارن که اگه لازم باشه میزنه بیرون. ولی چیزی که بهم جذبه آره همینه که دارم سعی میکنم دنیای واقعی پر این شخصیت‌های کارتونی بشه. اینو خودم خیلی دوست دارم. یعنی فقط دیگه آدم نبینی، یه سری کاراکتر ببینی، کاراکتر فانتزی. خب وایسا، تو صحبتات یه اشاره جالبی داشتی. من دارم میام یه سری از دغدغه هام رو که حتی ممکنه اگر با اسم و رسم واقعی خودم بدون شخصیت هنری خودم خلقشون کنم برام درد سرساز بشه. حرفایی که دغدغمه، حرفایی که مهمه، ممکنه آدم‌ها رو به تفکر وادار کنه. اینا رو دارم از گربه کمک میگیرم، میبرم اون مدلی کار خلق میکنم، کار میکنم. تو میتونستی روی بوم تصویر سازی کنی، تو میتونستی یه آرتیست دیجیتال بشی، تو میتونستی بری سمت اینکه کتاب مصور کار کنی، کتاب کودک کار کنی. نقاشی کردن داشته بهت آرامش میداده. تو میتونستی بری نقاشی دیواری بکشی، فلان شهید رو نقاشی کنی روی دیوار، ولی اومدی رفتی سمت هنرهای خیابونی. چرا هنرهای خیابونی؟ چند وجه داره. یکی از مهمتریناش که شروع میشه این قضیه باش برای من اینه که تو یه شهر داری زیر دستت، هر جاش بخوای به هر فرمی که بخوای میتونی هنرتو پیاده کنی. حالا برای من با گربه شروع نشد، با هزار یه چیز دیگه شروع شد. همه رو امتحان کردم، دیدم هر کدومش یه جور جنس و یه جور حسی توی تو به وجود میاره. مثلا یه جای دیوار میبینی که مناسب اینه که یه چیز کوچیکی پایینش اد بکنی تا اون قاب دیوار یه معنی پیدا بکنه، اونو اد میکنی. و چون توی سطح شهره تو دیگه نمیری درخواست کنی آدما بیاین اینو تماشا کنین، آدما اونو میبینن. یعنی بخش مهم این قضیه برای من اینه که تو کارتو میبری توی خیابون و بیننده های بیشمار داری. اینه شما خیلی دوستان با این شروع شد و یه مقدار اون حس هیجان، آدرنالینی که بهت میده، کله شقی که داره، کلا اسپری و اینجور چیزا رو که دستت میگیری حس چون غیر قانونیه بخشی ازش آره، حس قدرت داری در لحظه، حس آدرنالین داری، حس ترس داری، هر چندین حس آزادیه رو داری. آره هزار و یک حس باهاش میاد که اونو برات خاص میکنه. ولی میگم پررنگ‌ترینش اینه که اون چارچوبو نداره. تو میتونی رو زمین، سقف، دیوار، شیشه، هر جا بخوای که فکر میکنی میتونی یه معنی با کار تو یه معنی جدید پیدا کنه، اونو بهش اضافه میکنی و همه بینندشن. همه برات مهم بود آدمای زیادتری ببینن کارت رو؟ میتونستی تبدیل به آرتیستی بشی که توی فلان گالری ها نمایش داره میذاره دیگه؟ اونجوری نه. من ولی دوست دارم، میگم چون خودم کم صحبتم تو اینجور مسائل، خلق میکنم میذارم آدمو تماشا کن. یه تایمی 3 تا پرنده آزادی تیر خورده خیلی رئالیستیک روی کارت مقوا کشیده بودم، اینا رو 3 جای شهر چسبونده بودم. اون موقع مشهد بودم، بعد چسبونده بودم جای پر رفت آمد روی زمین انگار تیر خوردم. سپاهی دوربین کاشته بودم یه گوشه وای میسادم، هم دوربین فیلم بگیره ببینه چی ثبت میکنه، هم خودم وای میسادم مثلا ببینم آدما زیر پاشون رو نگاه میکنن، یه سری نگاه میکردن، یه سری لگد میکردن، دوباره برمیگشتن نگاه کنن چی، یه سری وای میسادن عکس میگرفتن. یه بخش مکمل گرافیتی به نظرم یا هنر خیابونی اینه که کارتو به علاوه ریاکشن ترکیب این دوتا، اینش جذابه. نکته جالبی داری میگی. اونجا هم تو هویت برندی که داری خلق میکنی، طراحی میکنی، یه اشاره‌ای داشتی که من کاراکترهای فانتزی رو، کاراکترهای خیالی و کاراکترهایی که توی اون دنیای فانتزی من دارن زندگی میکنن رو میارم تو دنیای واقعی. کار میکنم دنیای واقعی پیوند بخوره با اونها. و الان داری میگی که من میومدم دوربین میکاشم، خودم وای میستادم از یه تیکه از اون دنیای فانتزی که خلق کرده بودم ببینم واکنش این آدم‌ها توی دنیای واقعی چیه. انگار آرت ورکا، حالا هر مدلی که هستش، هر تکنیکی که کار کردی منظورمه ها، پل ارتباطی دنیای واقعی و دنیای گربه است. درست متوجه شدم؟ آره
دقیقاً تو چه همین. نیازی داشتی که واکنش آدم‌ها توی دنیای واقعی رو ببینی؟ میتونستی با کاراکترهای خودت، با دنیای خیالی که توی سرت داشتی زندگی میکردی و مسیرت رو ادامه میدادی دیگه. چه نیازی داشته که ببینی واکنشه چیه؟ تعامله چه جنسی خواهد بود؟ نمیدونم، این فکر میکنم خیلی موضوع ریشه‌ایه، یعنی جواب دقیقی براش ندارم. من مثلا از بچگی نقاشی میکردم، دوست داشتم اونو به خانوادم نشون بدم، به مامانم نشون بدم، ببینم دوست داره چجوریه، نظرش چیه. فکر میکنم همین از همین یه چیز کوچولو شروع میشه تا این اشل میرسه. تو یه کاری تو خیابون خلق میکنی، با این میسی ببینید جماعت تو خیابون توی شهر چی فکر میکنن راجعش. من کلا آدمیم که یه کاری که انجام میدم میرم نظر میپرسم، دوست دارم نظر بپرسم تو نظرت چیه، نظرها رو جمع میکنم، فکر میکنم، کلا این کار رو دوست دارم. یعنی از نظر پرسیدن و نظر شنیدن بدم نمیاد، نه اینکه دائما به اونا عمل میکنم، ولی جمع کردن این نظرها، شنیدن این نظرها برام جذاب. فکر میکنم اینم از همون بچگی میاد. نقاشی میکشیدم، نشون میدادم. تو بچگی که شخصیت جدایی نداشتی؟ یعنی ناین یا نمیدونم نه، اونا شخصیت نداشتن، اونا تازه شروع ماجرا بود، من نمی‌دونستم چیکار دارم میکنم. با کاراکتر خودت داشتی میرفتی این کار رو میکردی دیگه، به بقیه نشون ببین میدادی و اسم بود، فیدبک اون میگرفتی. موقع فقط اسم بود، وقتی هم اسم چیزی نه نداشتم. سوال من یه آه. جنس دیگه ایه. من ام. میخوام ببینم که آیا گربه داره به تو کمک میکنه که راحت تر بتونی بری نظرسنجی کنی؟ میدونی چی میگم؟ مهم. میخوام ببینم تو کودکی که هنوز این ذهنیته، هنوز این شخصیته، هنوز این هنرمند خیابونیه وجود خارجی نداشته و صرفا نقاشی داشتی میکردی، راحت میرفتی نظر آدم ها رو میگرفتی یا دوست داشتی بری نظر آدم ها رو بگیری ولی خجالت میکشیدی که بگی که ببین کار من چجوریه، نظرتو در موردش بگو. ولی الان بیای یه فاصله بین خودت و شخصیتی که خلق کردی ایجاد میکنی و کارهاتو میندازی گردن اینو گربه کشیده، من نکشیدم. آیا این مدلی بوده؟ ببین جواب بهش که مقدار گیج کننده است، نمیدونم چجوری باید به این جواب بدم. کلا آدم خجالتی هستی؟ الان بهتر شدم، ولی قبلا خیلی خیلی مراحل زیادی رو گذروندم که الان اینجام. خیلی سخت بود، یعنی از اول آسون نبود برام. خیلی مراحل زیادی گذشت تا خودمو بتونم بهتر و بهتر بکنم. زندگی رو دوست داری؟ آره، زندگی تو دنیای واقعی رو دوست داری؟ مشکلی باشه ندارم. آره، اینجوری نیست که بگم لعنت به این زندگی. الان دوست داری یا قبلا هم دوست داشتی؟ همیشه باش اوکی بودم، شاد و شنگول بودم، اوکی بودم. چون من تو ذهنم پیش خودم داشتم همینطوری تحلیل میکردم، نقطه ها رو به هم وصل میکردم، پیش خودم گفتم شاید یکی از واکنش‌ها این بوده که من بیام این کارها رو بکنم تا بتونم زندگی رو بیشتر دوست داشته باشم، زندگی برام دلپذیرتر نه بشه. اینجوری نبوده، نه فکر میکنم مثلا شاید هویت خودم رو دوست نداشتم، بیشتر به خاطر ایناست. مثلا اون تایمی که گربه نبود استریت آرت انجام میدادم، مثلا اینجوری بود که شکست عشقی میخوردم، میرفتم تو خیابون در مورد اون موضوع برای اون فرد خاص کار میچسبوندم، همون جایی که با هم دیدار میکردیم، میدونی اینجوری حرفمو بیان میکردم، ولی دوست داشتم مستقیم برام اونو بیان کنم. اینکه خودتو با اون حرفاتو میبری توی روحشو، میبری توی کار و اونو میذاری توی خیابون و منتظری اون حرف بزنه. نمیدونم چجوری بگم، مثل یه نقشی رو انتخاب میکنی میری توی اون نقش. من کلا اینو دوست داشتم. الان تمام اینا ترکیب، تمام اینا اون بخش شجاعانه شخصیتم، بخش منتقد شخصیتم، دلسوز، ناراحت، عصبانی، همه اینا توی گربه است. یه روز اینجوریه، یه روز اونجوری، برای همون دیگه چیز نداره، یعنی مرزی نداره. هر روز هر حسی داشته باشم گربه بیانش میکنه. میدونی من اینو دوست دارم. یه سوال جالبی اومده تو ذهنم. اگه تو حق انتخاب داشتی که بین دنیای فانتزی و خیالی خودت و دنیای واقعی یکی رو فقط انتخاب کنی، کدوم انتخاب میکردی؟ ببین در حال حاضر مطمئنا دنیای فانتزی، ولی دوست دارم برم توش و برگردم. من کلا آدمیم که الان در حال حاضر دوست دارم یه چیزو تجربه کنم برگردم. مهاجرت هم باشه دوست دارم سفر کنم برگردم، نمیخوام برم برای همیشه. برم برگردم، برم تو دنیای واقعی مثل با عینک واقعیت مجازی برگردم، دوست دارم اونو تجربه کنم. الان اینه، شاید چند سال دیگه این نباشه. دوست دارم چیزای دیگر رو تجربه بکنم، نمیخوام دائم برم اونجا و دائم بمونم اینجا. تو صحبتات اشاره داشتی که یه بخش کارها افکارمه، نظراتمه، انتقاداتمه، واکنش نشون دادنم به آره. اتفاقات پیرامونیمه. آره.
اتفاقات سیاسی، اجتماعی، اقتصادی که میفته من دوست دارم نظر خودم رو با اثری که دارم خلق میکنم اعلام کنم. یه بخش دیگه قصه‌های شخصیته. شکست عشقی خوردم، حالا میرم توی اون جاهایی که با اون فرد مقابلم خاطره داشتم یه اثری رو ثبت میکنم. تفاوت این دوتا برای تو چیه؟ تو اونجایی که داری قصه شخصیت رو هم روایت میکنی دوست داری وایسی واکنش آدم ها رو تماشا کنی؟ ببین خب مطمئنا تفاوتش تو مخاطبشه. مخاطبش خاص میشه اونطوری؟ آره دیگه. مخاطبش یه نفر میشه؟ میتونه یه نفر بشه، میتونه افراد اطراف اون یه نفر باشن، ولی فرق میکنه با اون موضوعای دیگه. این موضوعای شخصی که من خودم بیان میکنم، مثلا خودمم، خیلی مخاطبش فرق میکنه با اینکه بخوام برم توی موضوعی با یه دغدغه بزرگتر. فقط فرقش توی مخاطبشه. وگرنه من دوست دارم اون حسی که اون لحظه دارم و وارد هنر کنم، ارائه بدم. اونش یکیه ولی مخاطبش متفاوته. ولی برای من مهم اینه که خالی بشم. اون خالی شدن مهم. اون آرامشه رو که داشتی در موردش صحبت میکردی؟ دوستم انتقالش بدم به اون. ببین من اگه عصبانی باشم کارم نکنم با یکی، هر کی ممکنه بغلم باشه، انتقالش میدم، صحبت میکنم، راجعش صحبت میکنم که ذهنم خالی شه. حالا اگه بتونم اونو به هنر تبدیلش میکنم. ابزار ارتباطی تپه. آره 100%. یعنی دوست داشتن یه ابزار ارتباطی که من از خودم دارم. ابزار ارتباطی مورد علاقته که آره. انتخابش کردی. آره. خب حالا برای من یه سوال جالبی پیش میاد. تو این 17 سالی که هنر خیابونی ابزار ارتباطی تو بوده، تو مدل‌های مختلف، سبک‌های مختلف، تکنیک‌های مختلف رو انتخاب کردی. بیا اصلا اینا رو هر کدوم معرفی کن و به من توضیح بده که تفاوت هر کدومش چیه. الان بیشتر تمرکزت روی گرافیتیه، درست میگم؟ ببین من در اصل الان هم میگم اینم از اون چیزاییه که هرچی میری جلو به جواش میرسی. من اول فکر میکردم یه نقاشم، نقاشی دوست دارم، فکر میکردم نقاشی دوست دارم. رفتم جلوتر دیدم گرافیتی دوست دارم. الان اومدم جلوتر دیدم من تصویرسازی دوست دارم. مثلا خلق دوست دارم. خلق کاراکتر رو از همه بیشتر دوست دارم. اگه کاراکتر رو خلق کنم، خلق دنیای اطراف اون رو دوست دارم. الان توی مرحله‌ام که شخصیت پردازی احساس میکنم. خب چی صدا میزنی خودت رو؟ فکر میکنم تصویرساز در اصل، گرافیتی آرتیست بعد، طراح شخصیت بعد. این مرحله میاد. اگه بخوای یه عنوان کلی برای تمامش بذاری چی میگی؟ من میگم تصویرساز. یعنی من هر کاری هم که خلق بکنم فقط یک کار با یک بوم مربعی جلوت نمیذارم. سعی میکنم اون محیط رو تصویرسازی کنم، نه اینکه کلش رو نقاشی کنم. به علاوه اون کادر، اون گوشه یه چیزی بذارم که با کل این محیط بخونه. یه صحنه میسازم. بیشتر فکر می‌کنم اینو بیشتر از همه دوست دارم. وقتی چیزی اد میکنم به قابم، دوست دارم قشنگ سینک باشه، با همه چی کار کنم. فکر می‌کنم آره من الان در حال یه تصویرساز باشم. ولی گرافیتی ابزار قویه برای من، ابزار دوست داشتنیه. میگم بهم شجاعت میده، یه چیزی رو تو من روشن میکنه، یه حسی بهم میده که هیچ کدوم از اینا نمیده. بازترش میکنی؟ چون قبل‌ترم در مورد آدرنالین که برات ترشح میکنه وقتی که داری مشغولشی انجامش میدی صحبت کردی. به هم بگو هر کدوم از این تکنیک‌های هنرهای خیابونی چه احساسی رو در تو ایجاد میکنه. اول بیا یه معرفی برای هر کدومش بریم. گرافیتی یعنی؟ ببین گرافیتی یعنی اون طرحی که تو یا چه می‌دونم نوشته یک جمله، کلمه، هر چی که داری تو ذهنته، اونو برمی‌داری با اسپری توی خیابون اجرا می‌کنی، می‌کشی. تفاوتش با استنسیل چیه؟ استنسیل شابلونه. یعنی بعضی اینو گرافیتی رو همه رو با هم یکی میدونن، ولی خب بعضی وقت شاخه‌هاش توی هر کی عقیده‌اش متفاوت. استنسیل یا شابلون زنی فرق میکنه. تو یه شابلونی آماده میکنی، میذاری و با اسپری باز اون اجرا میکنی. اون یه جور داستانه. استنسیل میزنی. استریت آرت یه مقدار بازی فقط اسپری میاد بیرون، تا حجمم میره، اصلا دستش بازتر از تمام ایناست، همه رو در بر میگیره. بعد استیکر داریم که خب برچسب میچسبونی هر جوری که بخوای. من خودم با گرافیتی شروع کردم، ولی استیکر منو یه جور دیگه‌ای جذب میکرد. یعنی توی طول این مدت من به استیکر یه جور دیگه‌ای پرداختم. کلاً خیلی بیشتر از بقیه دوستش داشتم. چرا؟ هنوزم همینطور.
آدرنالین رو که نداره. اونجا داری یه کاری یواشکی انجام میدی که آره. زمان میبره. استیکر یه لحظه پاک آره. میچسبونی رد میشی میری. آره شاید مثلا بعضی وقتا یا بیشتر وقتا این سریع بودنه رو بیشتر دوست دارم. سریع، کوچیکه و از قبل آماده است. تمام چیزی که تو میخوای توشه. من چون یه مقداری وسواس رو دارم، دوستم کاری که میزنم اونجوری باشه که میخوام. برام استیکر اینو توش داشت. گرافیتی بعضی وقتا ترس بهت غلبه میکنه، بعضی وقتا هیجانش بهت غلبه میکنه، بستگی داره تو چه مودی باشی، بستگی داره چه اتفاقی تو خیابون برات بیفته. ممکنه یه روز خیلی برات شیرین باشه، یه روز اصلا نیارزه. یه روز گیر بیافتی و بگی نمیارزید، یه روز انقدر بهت حال بده بهترین جایی که میخوای، اون جایی که دقیقاً دوست داری همه ببینن اون سطح بالا یا بزرگترین کارو بزنی، هیچ کم کاری اصلا گیرم نیافتی و بری خونه سالم و سلامت. اون خب خیلی اون روز بهت حال میده. ولی ممکنه یه روز کوچیکترین تگو میای یه جا بنویسی بگی گیر بیافتی، بدونی نمیارزه. خیلی این چیزای متفاوت تو گرافیتی این خیلی بالا پایین داره. ولی استیکر نه، استیکر یه جور دیگه ای من دوستش دارم. همیشه یعنی دوستش داشتم. بعد همون استیکر رو یکم بزرگتر می‌کنی، به جای اینکه برچسب پشت چسب داشته باشه، کاغذ خودت چسبشو می‌زنی میشه پیستا. اون هم سریع بودنش و از قبل آماده بودنش یه جور دیگه میتونه تو رو ارائه بده. برای همون من همه اینا رو دوست دارم. کاشی ها اینا رو تست نکردی؟ کاشی نه، کاشی از من یه کمی دوره، شاید بعداً. ولی چون وارد بازی پیکسل میشه من بله. خیلی پیکسل نیستم توی کارم، دوست دارم انجام بدم فعلا. ولی مجموعه تمام اینا رو من دوست دارم، چون هر روز فکر میکنی با یک کدوم از اینا میتونی خودت رو ارائه بدی نسبت به موقعیت و شرایط. یک کدوم انتخاب میکنی. کلا گربه به نظرم یکی از چیزایی که دوست دارم اینه که تو هر کدوم از این قالب‌ها میتونه بشینه. یه بار میتونه کتاب داستان باشه، یه بار میتونه جاسویچی باشه، یه جا میتونه گرافیتی باشه باز بره، یه جا میتونه استنسیل باشه، پیست باشه، استیکر، همه اینا رو امتحان کردم. محدودیتی نداره. کارکرد هر کدومش برای تو چیه؟ موقعی که در مورد گرافیتی داشتیم صحبت میکردیم، اون ترسه، اون هیجانه، نصف شب کار کردنه، چه نکاتیه که جالبه برات؟ از اون ور داری در مورد مثال استیکر میگه که چون از قبل آماده شده من خیالم راحته اون چیزی که میخوام و لحاظ بصری اتفاق افتاده، میرم در سریع‌ترین زمان ممکن میچسبونمش رو رد میشم و میرم. ولی گرافیتی باز چیزی که میده استیکر نداره. گرافیتی احترامی که برات میاره، حس قدرتی که برات میاره، استیکر برات نداره. بذار یه سوال جالبی تو ذهنم اومد. تا حالا شده موقع گرافیتی کشیدن واکنش آدم‌ها رو هم ببینی همزمان؟ یا رفتی یک جایی؟ نه همون موقع میتونی ببینی. خب واکنش آدم‌ها چجوریه؟ چی میان میگن؟ فرق میکنه، شهر به شهر فرق میکنه، کشور به کشور فرق میکنه. تو ترکیه هم خیلی فعالیت کرده بودی آره؟ ترکیه هم چند بار فعالیت کردم. ترکیه یه جور بوده. خب تفاوت اونا مثلا چی بود؟ اول بگو اصلا واکنشش از چه جنس بوده، بعد بیایم ببینیم جنسش چجوریه. مشهد با تهران فرق داشت. مشهد ترسناک‌تر بود. آدما وای میستادن تماشا میکردن، تو میترسیدی. تو تهران آدما خدا قوت هم بهت میگفتن، رد میشدن. محله با محله فرق میکنه. یه جا جلوتو میگیرن و منتظری زنگ بزنن پلیس. کشور با کشور فرق میکنه. ترکیه خیلی بی تفاوت رد میشن، خیلی عکس میگیرن. بوده گیر هم دادن، بوده پلیس رد شده گفته بریم مثلا. بر خودشون چه مدلیه؟ برای احساس این رو بهت میدن که هنرمندی، یا ذهنیتشون اینه که کی اومده داره آسیب میزنه مثلا به شهر؟ بستگی داره چی بکشی، کجا بکشی، با چی بکشی. اینا خیلی متفاوتن. تو هم باید بسنجی کجا داری کار میکنی، کجا میخوای امروز میشنت کجا. ماموریت امروز اگه جای پر ریسکیه، ابزار مشخصی که میخوای انتخاب میکنی. اگه میخوای سریع باشی میزنی، ساعت مشخص انتخاب میزنی. یه جایی هست نه ریسکش کمتره، مثل کانال های آب. اون تو نمیری موزیک هم میذاری. چه کار جالبی هم زده بودی. یه کار ماهی داشتی. آره ماهی اگه آب پر بشه خیلی باحال میشه. خیلی جذابه. هنوز منتظرم آب پر بشه. اون کجاه؟ نمیتونم بگم. نه تهرانه. تهران آره ولی نمیتونم بگم چون که میرن شلوغ میشه. نه اصلا جدا شلوغ شده میرن ور میدارن اسپری میکنن پاکش میکنن همون دیگه شلوغ بشه اون اتفاقا باش میاد. آره ولی شاید بسته تره. کشورهای مثل ترکیه خب یه مهد گرافیتی، اصلا همه جای دنیا میان ترکیه کار میزنن، استانبول. ولی برامون خب آدما آشناترن با این قضیه. تهران هم گرافیتی زیاد، آدما آشناترن. مشهد کمه و آدما اصلا غریبن. همه اینا متفاوت. یعنی میگم تا ابزار دستت که انتخاب میکنی، تا یه قلمو دستت بگیری خیلی امنیت بیشتری احساس میکنی تا اسپری. هم خودت این احساسو داری، هم آدمایی که میبیننت.
اگه قلمو دستت باشه خیلی براشون قابل قبول تر تا اسپری. فرق میکنه. باید نسبت به اصلا شرایطی که فرهنگ داری. اسپری کردن تو کل دنیای فرهنگ اعتراضیه دیگه. آره ولی باید تو بسنجی. اگه میخوای زرنگ باشی و حداقل گیر نیفتی باید بسنجی کجا میخوای کار کنی، چه ساعتی، با چه ابزاری، چه پیامی، همه اینا رو باید بسنجی. تو صحبتات اشاره داشتی که برای من حتی تولید جاسویچی با تولید کتاب کارکردش متفاوته. چی میشه مثلا به نتیجه میرسی که الان برم جاسویچی کار کنم، الان برم یه کتاب تصویرسازی درست کنم، الان برم فلان طرح رو گرافیتی کنم، برم داستان تو ذهنت داستان برای هر کدومش می‌داری؟ داستانی که دوست دارم. ببین من دوست دارم گربه الان یه روایتی داشته باشه. مثلا خودش چه داستانی داره، شخصیت‌های دیگه داستان گربه کیان، چی کار میکنن. میشینیم نگاه میکنیم که اوکی ما میخوایم این موضوع رو بیان کنیم، در چه قالبی میگنجه. همیشه گرافیتی نمیگنجه، همیشه استیکر نمیگنجه، یه جا کتاب میگنجه، میری سراغ کتاب. باید ببینید اون موضوعی که میخوای ارائه بدی چه مدیومی براش مناسبه. من بیشتر برای همون این روزا دوست دارم مدیوم مختلف انتخاب کنم، چون یه مسیر داری ولی دستت بازه هر مدیومی بخوای. میتونی انیمیشنش کنی، میتونی عکسش کنی، میتونی سه بعدیش کنی، میتونی هر کاری باش بکنی. گربه یکی از قابلیتش اینه که میگم تو هر سوراخ سنبه‌ای میگنجه دیگه. هر کاری بخوای میتونی باش بکنی. نکته جالبی گفتی. به خاطر اینکه موقعی که در مورد شخصیت‌های مختلفی که برای برندا داری خلق می‌کنی صحبت کردیم، گفتی هر کدوم اونا داستان خودشون رو دارن. انگار نه تنها داستانی رو برای بقیه داری خلق می‌کنی، داری با مدیوم‌های مختلف به قول خودت، با ابزار مختلف، با محصول‌های مختلف بخشی از قصه خود گربه رو هم تعریف می‌کنی. دقیقاً. قصه گربه چیه؟ تقریبا قصه خودمه. ترکیبی از داستان زندگی خودم و یک کمی خلاقیت و یک کمی واقعیت دنیای بیرون و ترکیبش با هم. یعنی من اینجوری بودم که اوکی من این تصمیم سالها پیش گرفتم. یعنی وقتی دیگه گربه رو شروع کردم به پرورش دادن اینجوری بودم که اوکی من یه کار میکنم تو طول عمر هنری خودم و اون همینه. چیه؟ گربه. ادامه زندگی گربه. خود گربه که خب داستانش چیه؟ باید توضیح بدم. آره اگه دوست داری، اگه دوست نداری به من بگو دوست ندارم در موردش بگم. دوست دارم آدما اون کتابی که تولید کردیم رو بخونن تا داستانشو بفهمن، شروع داستانشو بفهمن. خب آقا من کتاب تو نخوندم، برای من یه ذره توضیح بده، یه ذره ذهنیت پیدا کنم، یه ذره بدونم چجوریه. گربه شاید هممون دسترسی نداشته باشیم. اوکی 700 تا نسخه بود، چند تا نسخه 800 بود؟ تا نسخه. 800 تا نسخه. الان تو میتونی با تعریف کردنش به چند هزار، چند ده هزار نفر قصت رو برسونی. توضیح بدم که اسپویل نشه. مشکلم اینه. با یه شروع بگم. این گربه یک حیوان گربه است که با اسپری ترکیب شده. علاقه‌مند به گرافیتی داره این مسیر رو ادامه میده. حالا اینکه چه جوری به اسپری تبدیل شده. آره این بالا سرت اسپری داری؟ آره. مخزن اسپریه و اینم نازلیه که ازش رنگ پخش میکنه. خب گربه چی شد که با یه اسپری ترکیب شدی؟ ببین کنجکاوی، علاقه به گرافیتی، کنجکاوی و یک واکنش دوتا اسپری و گربه. میگی کنجکاوی توی چی؟ کنجکاوی برای اینکه پیدا بکنه ببینه که توی دنیاش چه کسی داره با سیستم به صورت مداوم میجنگه، با سیستم دنیای خیالیش. یه فرده که داره این کار به نفع اصلا انجام میده. گربه دوست داره به کنجکاوی ببینه این آدم کیه. این کنجکاویه که کار دستش میده. یعنی دو گرافیتی رو دوست داره ولی بعد از اون کنجکاوی با گرافیتی ادغام میشه تقریبا. تو چرا باید کنجکاو باشی ببینی که کی توی دنیای تو مقابل سیستم وایساده؟ این بخش یه بخشی از این حس به خاطر چیزی که از دست داده تو این مسیر، یه غم بزرگ، و بعد از اون حس سرکشیه که گرافیتی داره بعد از آشنایی با گرافیتی، و در مقابل این قضیه اون کسی که داره با سیستم میجنگه خب مطمئناً
سیستم باعث غم بزرگش شده. آره، سیستمی که ساخته شده تو دنیا. دشمن من دوست منه. شاید سیستم به صورت غیر مستقیم، سیستم به صورت غیر ارادی، ولی باز اون ترکیبی که ساخته شده باعث این غم بزرگ شده و گرافیتی در کنار اون باعث شده گربه به کمک یه نفر احتیاج داشته باشه تا بتونه غول مرحله آخر رو زمین بزنه. اون حساس که میره دنبال این کنجکاوه که ببینه اون آدم کیه که در مقابل سیستم داره مقاومت میکنه، بره اونو به کمک اون احتیاج داره. تو این داستانگویی که داری میگی از یه جایی به بعد دغدغت شده دوست دارم قصه خودم رو تعریف کنم، میدونی قرار مثلا 2 فصل بعدش 2 سال دیگه قصه به کجا بره، یا قصه ای که داری میسازی و داری زندگی هم میکنی؟ بذار اینجا بگیم، این داستانی هم که الان تبدیل به کتاب شده تیکه تیکه توی تمام این سالا نوشته شده، ذره ذره، جمله‌ای، تک جمله، 2 جمله، سر نخ، شخصیت هم همینطور. یه جایی نشستم، یه چیزی دیدم، یه چیزی شنیدم، یه ایده‌ای به ذهنم رسیده، سریع یادداشت کردم. از جمع تمام این چیزایی که تا الان یادداشت کردم این داستان ساخته شده، به علاوه الهام گرفتن از زندگی خودم. برای بعد از این هم همینه، یعنی یه بخشش از الان تو ذهنمه، یه بخشش از الان باید به وجود بیاد، باید به ذهنم خطور کنه، باید بهم برسه یه جوری. شخصیت هم همینطور، شخصیت ها یکی یکی داریم اضافه میکنیم. ممکنه این شخصیت یه جایی توی داستانی که میخوای تعریف کنی به هم برسن؟ چرا که نه. معشوقه گربه، دوست گربه. این شخصیتایی توی داستان داری میگی؟ شخصیتی توی داستان؟ نه، من شخصیتای برندی که خلق کردی. نه اونا اصلا ولی خیلی جالب میشه. بهش فکر کردم ولی موقع خلق کردنشون چون سعی می‌کنیم دنیاها رو یه مقداری جدا کنیم خیلی سخته، ولی به این فکر کردیم که همشون توی قاب هر کار، هر شخصیتی که تا الان خلق برای همین همشون امضا داره. دربان آره. از یه جنسه، یه تکنیکه. سعی میکنم که این کارو بکنم، ولی دیگه از یه جای به بعدم نمیتونم بگم یه کاری کنم که معلوم شه من اینو خلق نکردم. من سعی میکنم اونجوری باشه چون دوست دارم بالاخره از یه دنیا بیام. شاید بتونم یه جایی اینا رو به هم وصل کنم اگه کارایی داشته باشه، اگه نه هنوز محفوظ، هنوز یه مهره‌ایه که هنوز بهش اونجوری فکر نمی‌کنم. برعکس اکثر بچه‌هایی که هنر خیابون دارن کار میکنن، یه نکته جالبی توی فعالیتات توی گذشتت برام وجود داره، اونم همکاری کردن تجاری با سازمان‌ها و برندهای مختلفه. این برای من خیلی جالبه. یه بعد دیگه هم دارم میبینم، همکاری هایی که داخل کامیونیتی بچهای آرتیست خیابونی انجام دادی و داشتی، اینا برمیگرده به اون آزادی عملی که گربه داره به تو میده، به خاطر اینکه اختیار داره، به خاطر اینکه حالا خودش هم سرکشه، یا یه ویژگی درون شخصیت تو به عنوان خالق گربه وجود داره که باعث اون خروجی ها شده؟ ببین این دو تا چیزی گفتید، دو تا مبحث جدان. همکاریای توی کامیونیتی با بقیه گرافیتی آرتیستا و تصویرسازا، این یه بازیه که همیشه انجام میدیم. به یه روایت دیگه نگاه کنی، سعی میکنی برای گربه دوست پیدا بکنی. امروز با این هنرمند دوسته، فردا میخواد کنار کار این هنرمند باشه، کنار کار این گرافیتی آرتیست باشه و فقط نه که کنارش باشه، با هم یه کاری انجام بدن توی اون اثری که خلق میشه. چه اتفاقی باید بینشون بیفته که به این نتیجه برسن که با هم برن اثر خلق کنن؟ از اون لحاظ چون کمه، خیلی معمول نیست. توی گرافیتی یه بخشی از فرهنگه. توی گرافیتی کنار هم کار زدن یه بخشی از فرهنگه. دوست میشی با هم، با کار هم حال میکنین، میرین کار میزنین. حالا اینکه اون کار چی باشه، میتونی فقط کنار هم باشین یا میتونین با هم ادغام بشین. من خودم معمولا اینجوریام که ادغام بشین، یه ایده‌ای باشه اون وسط، یه کاری بکنین، مثل پروژه مثلا هیپاپولوژیست تقریبا. آره، یه اتفاق اینجوری بیفته. یا گربه، مثلا کاراکتر گربه حالا توی هیپاپولوژیست کاراکتر گربه نبود، مثلا معمولا همون کاری که میریم تو خیابون میزنیم، کاراکتر گربه در کنار کاراکتر یه هنرمند دیگه، در کنار گرافیتی رایتر که معمولا یه متن یا یه فونتی رو مینویسه، یه بازی اتفاق بیفته. حالا اون بازی میتونه هر دغدغه‌ای باشه، میتونه یه ایده احمقانه باشه یا یه ایده خیلی مهم و اجتماعی، فرقی نمیکنه. این یه جنسه. قضیه کارهای تجاری، خب اون بخششو الان دیگه
ترجیحاً از چیز جدا کردیم، از گربه جداش کردیم. یه استودیو راه انداختیم با منیجرم که این بازی رو کاملا جدا کنیم از داستان گربه. چون بالاخره من به عنوان یه هنرمندی که دارم سعی میکنم از این راه زندگیمو بچرخونم، تا یه جایی باید با گربه میرفتن جلو، ولی الان دیگه به اون مرحله رسیدیم که کارهای تجاری کاملا جداست از کارهای گربه برای خودش و اون بخش خالص هنر منه، ولی اون بخش طراحی کاراکترها میره تو اون بخش تجاری. ولی به این فکر میکنیم که شاید این کاراکترها یه روزی به هم برسن که اونم برای بازی کردن، مثل همون کلابریشنای گرافیتی اتفاق میفته. چه ویژگی کامیونیتی بچهای هنرمند خیابونی داره که باعث میشه با هم کار مشترک زیاد انجام بدن؟ من دارم میبینم یکی که کار برچسب داره انجام میده با یکی که چه میدونم حتی کار ویدئویی خیابونی داره انجام میده، با هم مشارکت انجام میدن. یکی موسیقی کار میکنه، میاد میره با یه گرافیتی آرتیست با هم کار انجام میدن. اون یکی چه میدونم ورزش خیابونی داره انجام میده. کلا این فضای خیابون چی داره که مشارکت بین افراد درگیر تو اون حوزه نسبت به جاهای دیگه بیشتره؟ فکر کنم همون حالت خودمونی بودن و رفاقت توش بیشتره، خودمونیه، بیشیل پیله است. این ماها رو به هم نزدیک میکنه. خود خیابون زادش چیزیو داره که این نزدیکی اتفاق میفته. چیه؟ خودمونیه. حسش میکنی، یعنی واردش بشی اینجوریه که من خاک صحنه خوردم تو هم خوردی، من یه جور این اتفاق برام افتاده با گرافیتی، تو با دنس توی خیابون یه جوری اتفاق برات افتاده. جنسشون مثل همه، درست فعالیتشون فرق میکنه ولی همشون به یه نقطه ختم میشن. برای همین به هم نزدیک. مثلا اسکیت بورد هم همینطوریه. من خودم تو اسکیت بوردم سالهای زیادی اسکیت بورد بازی میکردم، خیلی مثل همه. برای همون با هم دیگه میتونن رفیق بشن و کار ارائه بدن، همکاری ارائه بدن. با اینکه وارد شدن هنر خیابونی توی فیلدهای دیگه میتونه سخت باشه، میتونه یعنی روغن آبه، نمیشه ترکیب نمیشه به این راحتی. ولی کلونی هیپ هاپ یا تمام این چیزایی که تو میگی که به خیابون ختم میشه، خیلی راحت با هم دیگه ادغام میشه. اگه یه مقدار خلاق باشی یه مسترپیس هم خلق. یه نکته جالبی وجود داره. خیابون و خونه کی معنا پیدا میکنن؟ زمانی که ما از خیابون میخوایم پناه ببریم به یه سرپناهی که اسمش بشه خونه، که توش امنیت داشته باشیم، آسایش داشته باشیم، مالکیت داشته باشیم، فضایی که خیالمون آسوده باشه. ولی بچه هایی که توی خیابون عمده فعالیت و زندگیشون رو گذاشتن، توی اون فرهنگ دارن زندگی میکنن، تجربه میکنن، این مدلیه که از خونه دارن فرار میکنن، پناه میارن به خیابون به خاطر اینکه احساس امنیت رو تو خیابون دارن تجربه میکنن. اون تخلیه انرژی و هیجان و دوستی و رفاقت و خوشگذرونی و تفریح رو توی خیابون میتونن تجربه کنن، نه توی خونه. ممکنه بیشتر دست و پاگیره. چی دست و پاگیره؟ خونه. قوانین خونه. ولی تو خیابون این چیزا نیست. میتونی قصر در بری، میتونی بی قانونی کنی. حسای زیادی هم داره، از همون آدرنالین بگی تا شهرت، تا بعضی دوست دارن سختی بکشن، همه اینا هست. خیلی ترکیب زیادی از حسای مختلفی که وارد میکن. بعد ببینی تو بچگی چه بلایی سرت اومده که الان دوست داری از اون خونه فرار کنی بیای تو خیابون. حس من درسته که پناهگاه نمیدونم اگه پناهگاه باشه، ولی بیشتر ارضا کننده این حسایی که بهت میگم. برای من بیشتر آزادی بود، دوستهای جالب، شوخیهای جالب، محیطهایی که کشف میکنی، کارهایی که اصلا فکر نمیکردی میتونی بهشون دست بزنی. آزادی برای من بیشتر آزادی تا پناهگاه. من خونه رو هم دوست داشتم، یه وقتایی هم دوست نداشتم، ولی بیشتر خیابون آزادت میذاره. حق انتخاب داری ولی ترس هم داری. همه این ترکیب چندین تا حسه. من فکر کنم نقطه اشتراکی همینه، نگاهه از یه جنسه به خیابون. و خیابون میشه محل دیدار، محل ارتباط، محل رفاقت، محل همکاری، محل تفریح، محل خلق کردن. یه نقطه اشتراک خیلی بزرگ میشه برات. هر کی بتونه دووم بیاره توش، دوستای خوبی برای هم. مگه دووم آوردنیه؟ مطمئنا دووم آوردنیه. بعضیا میان توش
سخته، آسون نیست. به خاطر خطراتش میگی؟ خطراتش به خاطر تجربه کردن ممکنه هزار و چیزهای دیگه، آره. جرم‌هایی که آره میتونی به خودت صدمه بزنی، به روحیت، به امنیتت. تو اسکیتبورد میتونی خودت جوری آسیب بزنی که دیگه برنگردی. آره تو پارکور ممکنه بیفتی آره. داغون بشی، متلاشی بشی. میتونی کتک بخوری توسط خشنه؟ خیلی. گربه چه ویژگی داشته که تونسته تاپ بیاره؟ گربه که انتخاب داره میکنه، گربه که داره سریع فرار میکنه، گربه لای در باز میمونه سریع میپیچه میره. آره همون پیچوندنه. من خودم معمولا اینجوری عمل میکنم که همه چی رو چک میکنم، وای میستم بررسی میکنم و توی یه حرکت اونو انجام میدم میرم. آره نه میخوام خیلی بولد باشه، خیلی سر و صدا کنه، نه خیلی ترسو و عقب وایسم. به سبک خودم همه چی رو چک میکنم، بررسی میکنم و بعد از اون انجام میدم. هر موقع که بدون چک کردن این مسائل انجام دادم یه اتفاقی افتاده، یه جوری تو پاچم رفته. معمولا پلن A داری، وقتی میری گرافیتی میزنی باید پلن B هم داشته باشی. بعضی وقتا پلن C هم لازم داری برای اینکه فقط بتونی یعنی چی؟ مثلا میخوای بری یه جایی رو کار بزنی که خیلی تو چشه. وقتی خیلی تو چشه خیلی هم ترسناکه. حالا میخوای بری اونجا کار بزنی، باید همه چی رو بررسی کنی. کی از اونجا رد میشه؟ پاسکا پلیس کجاست؟ ممکنه چجوری گیر بیافتی. وقتی چک میکنی ممکنه چجوری گیر بیافتی، باید به این چک کنی که ممکنه میتونی چجوری قصر در بری. برای اون پلن بی آماده میکنی. مثلا من میخواستم برم توی مشهد یه دیوار آهنی خیلی بزرگ توی یکی از خیابونای اصلی شهر روش چند بار بنویسم گربه. بزرگ مثلا با یه ابر انقدی رفته بودم که با یه ابر انقدی بخوای بنویسی گربه چند تاش خیلی عظیم میشه. اینجوری بودم که اوکی من یه ابر باید ببرم، رنگ روغن باید ببرم، دوربین باید ببرم و اینا ابزار کارمه که اوکی پلن بی چیه؟ پلن تنها میری؟ چی؟ آره تنها. چرا تنها؟ خب معمولا چرا باز بچه‌های دیگه خیابون استفاده نکردی؟ همیشه کمک نمیتونی، نگرفتی؟ ریسک وقتی میره بالا هر اتفاق برای تو بیفته برای اونم میفته. نمیتونی ریسکشو احساس همیشه بپذیری. مسئولیت داری آره نسبت به مسئولیت بقیه. داری. آره نمیتونی کسی رو مجبور بکنی این کارو بکنه. ساعت فکر کنم 2-1 نصف شب اصلا آره 2-1 قصه که صبح داری 3 میگی. صبح یادم نمیاد. حالا میخوای بری این کارو من معمولا اینجوری کار میکنم. من میخوام برم این کارو بکنم. این ابزار کارمه. خب چک میکنم اگه بخوام گیر بیفتم چجوری گیر میافتم. یکی میاد میپیچه بهت و تو گیر میافتی. این خطر رو دفع کنم. اینکه یکی بخواد بهم بپیچه رو چجوری میتونم دفع کنم. اگه به اینا فکر بکنی خطر رو میاری پایین، چون ریسک کاری که میکنی بزرگ و سبک من اینه که پلن بی رو میچینم. اگه بخوام گیر بیافتم به این فکر میکنم که اوکی یه لباس مبدل میبرم. به این فکر میکنم که چه داستانی میتونم سرهم کنم اگه یکی جلومو گرفت. حالا داستانی که من سرهم کرده بودم توی ذهن خودم قبل اینکه راه بیافتم این بود که اوکی من دارم میرم، یه جعبه داشتم، ابزاری که توش بود یه ابر بزرگ، رنگ روغن، مشکی، تینر، یه دوربینی که کوداک بود، موقع شبیه گوشی بود. عین گوشی بود، فکر می‌کردی گوشیه. من میخوام برم اینو بزنم، اگه پلیس جلوم گرفت چیکار میکنم؟ داستانی که تعریف میکنم اینه که من دارم میرم سمت پارک ملت مشهد، جدولای توی پارک رو رنگ بکنم. یه داستانه بالاخره، اینکه منومن نکنی و اینا. من چون خیلی در لحظه نمیتونم خلق کنم، ما باید از قبل به همه اینا فکر کرده باشیم. آدم در لحظه‌ای نیستم. بعد گفتم اگه گیر بیفتم اینو ارائه میدم که دقیقاً همین اتفاق افتاد. اومدم راه بیفتم ساعت 1 صبح یه آدم تنها با کلاه نقابدار میبینن. پلیس اومد. قبل اینکه برسم به اون اسپاتی که می‌خواستم کار بکنم پلیس جلوم گرفت که کی کجا میری. منم خیلی منومن کنان شروع کردم این داستانا رو تعریف کردن، یه جوری حالت پیزوری که مثلا به من رحم کنین، من کاری نیستم، دارم میرم. آره سرکار دارم میرم پارک ملت، اونجا شیفت دارم بعد رنگ کنه. حالا یه جعبه رو باز کرد، گفت این چی اون چیه، فکر کرد تینر الکل. باز کردی تینر، گفتم آره اینجوریه و اینا. یوری نگاه کرد و گفت برو. یعنی طبق اون داستانی که چیده بودم همونجوری پیش رفت. رفتم سر اون جایی که می‌خواستم کار انجام بدم. کارو انجام دادم به نفع. اصلا دوربین کاشتم اون ور خیابون. فکر کنم مثلا یه پل هوایی. من رفتم دوربین کاشتم روی سطل زباله توی جعبه کفش سوراخ گذاشته دارم، دوربین توی اون روی سطل زباله که منو بگیره از اون. از پل هوایی رفتم اونور، اومدم پایین. لباس مبدلمو همون بغل مقاله یه جایی گذاشته بودم که بعدش بردارم. یعنی از پل هوایی که میرم اونور عوض شد، ظاهرم عوض شد. کارو زدم دیدم ماشین حمل زباله داره از اون سمت میاد. خب این برسه دوربینمو با خودش برده. سریع کارو زدم رفتم پل هوایی، لباسه رو عوض کردم، کتمو پوشیدم،
از اون ور کلاهمو برداشتم، از اون ور که اومدم یه آدم دیگه بودم و دوربینو قاپیدم رفتم خونه. ابزارم هم روی همون پل هوایی گذاشتم، یعنی ابزار کار رها اصلا کردی. همراه هم دیگه نبود. من معمولا اینجوری پلن میچینم، هر کی سبکش فهم، چون فکر میکنم اینجوری درسته اینجوری پیش میرم. یهویی برم تو دلش ممکنه هر اتفاقی بیفته خودمو نبخشم. اتفاق اینجوری هم افتاده که نسنجیدم رفتم گیر افتادم، گفتم من دیوونه. اگه یکم بهتر فکر میکردم به برنامه‌ریزی میکردم، یکم بهش وقت میدادم، مطمئنا گیر نمیافتادم. پر این داستاناست گرافیتی. فضای خیابون به تو آزادی عمل میده، دقیقاً. به تو هیجان میده، به دقیقاً. تو ترس میده. اعتماد به نفس میده. اعتماد به نفس کجا میده؟ فکر کنی همچین کاری رو انجام میدی، آها، فردا بعدش صبح که انجامش میدی. فردا صبح که میای میبینی اسمت بزرگ روی اون حلبه، به اون بزرگی توی خیابون اصلی شهره و تو گیر نیافتادی، به تو اعتماد به نفس میده، قدرت میده. خیلی چیزای زیاد عجیب غریبی داره. خب بهم بگو، خیلی دوست دارم ببینم ویژگی خیابون چیه برای کسی که یه بخشی از تجربه زیستش گره خورده به اون فضا، اون فرهنگ، آدابش، رسومش، مدل گفتگو کردنش، مدل سلام علیک کردنش با رفقاش، رابطه‌ای که با دوستاش داره. این یه مقداری چون اصلا خیابون یه فضای عجیبیه برای خود منم حتی. میدونم، ولی برای هر آدمی فرق کنه. مثلا خیلی فکر می‌کنن گرافیتی آرتیست ببینی باید حتما لباس بگی، حتما خیلی رپ گوش کنه، خیلی سلام احوال پستیاش خیلی مشتی باشه، ولی نه، اصلا تو دنیای گرافیتی این قضیه خیلی متفاوته. برای من و خیلی‌ها متفاوته. خیلی از گرافیتی آرتیست‌ها مثل من قوانین راهنمای رانندگی رو رعایت میکنم کامل، ولی موقع گرافیتی برسه موضوع فرق میکنه. من لباسای معمولی میپوشم، خیلی هم برخوردم معمولیه، رپ هم گوش نمیدم، ولی گرافیتی یه کار دیگه میکنه. اینها متفاوته، برای هر فردی فرق میکنه. نمیتونی بگی برای تو کار کردش چیه؟ چون برام جالبه گروه. خیابون همونطور که آغوشش برای من بازه ولی منو پس میزنه. شخص خودم دارم میگم چون منم تجربهشو داشتم دیگه. اونجوری که من دوست دارم منو نمیپذیره، میخواد منو تغییر بده. آها، میدونی منظورم چیه؟ میدونم. برای همین من میگم منو پس میزنه. من دوست دارم با شخصیتی که هستم برم تو خیابون و دوست دارم اونجوری که الان هستم خیابون منو بپذیره. ولی تجربه این مدلیه که حتی خیابون با این که اسمش اینه که داره آزادی به من میده، منو میخواد تو چارچوب‌های خاص خودش ببره. من خودم از این چارچوبا خستم، برام خیلی وقتا اصلا رعایتش نمیکنم. قوانین نانوشته‌ای داره، مثل همین که میگم یکی فکر میکنه باید بله، رپ باشه، رپ گوش کنی، لباس بگی بفله. در من اینا از اون اول باید خسته بریم مثلا چه میدونم مخدر مصرف کنیم، باید بریم الکل مصرف کنیم، باید بریم نمیدونم فلان فضاها باشیم، توی فلان نقطه های شهر دوره هم جمع بشیم. برای من اینا مسخره بود. خب بر منم همین بوده همیشه. خب بستگی داره تو بخوای ایندیویدوال بری جلو، به صورت فردی بری جلو، یا بخوای تابع اون جمع باشی. منم توی جمعی بودم که تقریبا مثل خودم بودم، ولی صبح تا شب تو خیابون بودیم و این فشار رو خودم احساس می‌کردم که آدما میخوان ازت تو خیابونی علفو بکشی، موادو بزنی، نمیدونم اون موزیک رو چرا گوش ندادی، یا مثلا منم تو جمعم داشتم ولی هیچ وقت لازم نشده شبیهشون بشم، نمیدونم چرا، ولی همراهشون بودم. فکر می‌کنم اون ریسپکت یا اون احترام رو یه جور دیگه‌ای دریافت کردم که دیگه کسی اینجوری بوده که اوکی. میدونی من لازم چرا نیست به اصلا این این آدم، به موضوع رو این طرح یکی لازم نیست سخت کردم؟ بگیریم. بخاطر اینکه نگاه بیرونی نسبت به فضای خیابون، فرهنگ خیابونی و حتی هنرهای خیابونی این مدلیه که آدم‌هایی که فرار کردن، آدم‌هایی که طرد شدن، آدم‌هایی که دارن میرن توی فضای خیابون خشمشون رو تخلیه کنن، غمشون رو تخلیه کنن، افسردگیشون رو سرپوش روش بذارن، متعلق به اوناست. ولی تجربه‌ای که من داشتم، درسته ممکنه یه بخشی از اون آدم‌ها همچین چیزهایی داشتن، ولی تمام قصه خیابون این نبوده. داشتم نگاه میکردم میدیدم خلاقیت در اوج، بی‌قیدی، رها بودن، نتیجهش این شده که جرقه خیلی از اتفاقهای حتی اجتماعی، هنری، فرهنگی از کف خیابون بخوره. ولی یه گاردی وجود داره از سمت مخاطب، از سمت خود فعالا، از سمت هنرمندا، میدونم نسبت به فضای خیابون، فرهنگ خیابون. اینو منم احساس کردم، ولی تا جایی که شده بهش پا ندادم. برای من اینجوری بوده که من دوست دارم چجوری تو این محیط باشم، خیلی برام مهم نیست
میچرخم با اون آدمایی که تو میگی، منم میچرخم، ولی لازم نبوده حتما مثلشون باشم. احترام بهت میذارن، اگه یه چیزی برای ارائه داشته باشی احترام بهت میذارن و تو اون شرایط دیگه لازم نیست حتما شبیهشون باشی تا بهت احترام بذارن. تو یه چیز دیگه برای ارائه داری، محترمی. توی فرنگ خیابون یه کاری کردی، احترامتو به دست آوردی. وقتی اینجوریه لازم نیست حتما شبیهشون باشی تا احترام بهت بذارن. تو وظیفه‌تو انجام دادی، کارتو انجام دادی، شاید خیلی هم با جربوزه‌تر انجام دادی، شاید اونی که خیلی قیافش و چهرهش خیابونی تره اون کارو نکرده. برای همون یه مقداری اینو باید بالانس کنی خودت. من خودم اینو فکر می‌کنم زود متوجه شدم و سعی کردم مثلا یه مسیر دیگه برم که درگیر این بخشش نشم. ولی فشارش روم بوده، یعنی اینکه آدما میان سمت توقع دارن اونی که میخوان و ببینن و تو اون نیستی. یه بخشی از این که چهره خودم رو قایم میکنم، ظاهر خودم رو قایم میکنم، بخاطر اینکه نمیخوام اینجوری همونی که فکر میکنن من، هر کی چون فکر میکنه تو یه شکلی، من الان چهره‌م نیست. من خودم اینجوری بودم، چون یه رپری رو نمیدیدم فکر میکردم اینجوریه، نسبت به چیزی که تو ذهنم فکر میکردم چهرهش اینه، مدل موش اینه، ریشش اینه، میدیدمش اصلا زمین تا آسمون میشکستی، همون چیزی که تو ذهنم خورد خاکشیر میشد و میگفتم ای بابا مثلا این که اونجوری که فکر میکردم نبوده. برامون یه بخشی از این که چهره‌مون نشون نمیدم، دوست ندارم ببیننم، اینه که فکر کنن من همون شبیه همون گربم، مثلا اون چیزی تو ذهنشونه نشکنه، از بین نره. یه نکته جالبی که برای من تو این نزدیک به 40 سال زندگی اتفاق افتاده، خیابون خیلی دوستای خوبی به من داده و خیلی خیلی دوستای خوبی هم از من گرفته و حیفم میاد دیگه. همین الان که داشتیم صحبت میکردیم یه سری از بچه‌ها کارایی که میکردم، اسماشون تو سنین کم، من مطمئنم خیلی هاشون اگه الان میبودن میتونستن شهرت بین‌المللی پیدا کنن، ولی به خاطر اینکه فضای خیابون مخصوصا توی دهه 80 داشت بهشون دیکته میکرد که باید این مدلی باشی، این مدلی رفتار کنی. آره فکر کنم به دوره من رسیدی مقداری خیلی تلطیف شد، خیلی، به خاطر اینکه ویژگی شخصیتی شما هاست. شماها دیگه کسی نمیتونست بهتون دیکته کنه که باید این باشید. میدونی منظورم چیه؟ متولدین دهه 70 و 80 هر چقدر جلوتر اومد رفتن تو فضای این که من بهش فکر میکنم اگر کار کنه برام میپذیرم، اگر کار نکنه نمیپذیرم. ولی ما این مدلی نبودیم. ما اون چیزی که عادتم کرده بودیم دیگه، این تو مدرسه لباس یک شکل تنمون میکردن، کچلمون میکردن، بهمون میگفتن این کارو نباید بکنی، این کارو بکنی. برامون تعریف میکردن که بچه خوب این ویژگی ها رو داره، فرزند خوب این ویژگی ها رو داره، دانش آموز خوب، همش ما رو داشتن میکردن توی قالب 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 قالب. اومدیم مثلا از فضای فرار کنیم، بریم پناه ببریم به خیابون. تو خیابون هم به ما اومدن گفتن که ببین اگه میخوای تو خیابون باشی باید این کار کنی، این مدلی باشه، رفتارت این مدلی باشه. من خودم 2 تا نیکنیم داشتم، یکی بیگ ایچ بود، یکی بارانی. حالا بیگ ایچ؟ آره اونم باحال بود. آره بچه‌ها خودشون اسمم گذاشته بودن، چون چاق بودم، درشت بودم، بیگی بهم میگفتن، بعد بیگه شد بیگ ایچ. آره اصلا فضای فرمت این جنسی بود. آره چون همون آدمایی که بهشون دیکته شده بالاخره اونجا آفرین اومده بودن، حالا اتوریتی پیدا کرده بودن، قدرت دیکته کردن رو به دست آورده بودن، دیکته داشتن بهت می‌کردن. منم چون میدیدم، چون داداشم هم از من بزرگتر بود، گرافیتی میزد، میدیدم دهشتی بود. آره میدیدم که با کیا در ارتباط چجوری عمل میکنم. من به من رسید موقع من که شد، من دیگه تا یه حدی با اون قول و زنجیر ادامه دادم، یه جای قول و زنجیرها شیکوندم، یعنی گفتم دیگه برام مهم نیست واقعا. از یه جایی بعد قشنگ یادمه که از اونجا به بعد بود که گفتم واقعا برام مهم نیست، برام مهم نیست بزرگتر چی میگه، اونی که بزرگ این داستان چی میگه. اگه به اینه واقعا نمیخوام، یا میرم جلو میشه، یا نمیخوام تحت نظر یه نفر دیگه حتما چون تو دیکته میکنی من این کارو بکنم. اینجوری بود که کلا خیلی از بند و بارا شکست، مثلا رفتم توی مسیر دیگه. قدرت اینو پیدا کردم که یه مسیر جداگونه رو بسازم کلا. آینده رو چجوری داری میبینی برای گربه؟ برای گربه ببین نمیدونم تا کی گربه، واقعا نمیشه خیلی مثل تو منم خیلی یارو توی مسیر از دست دادم بودن، به قول تو شاید تا الان ادامه میدادن، خیلی بهتر از من هم داشتن پیش میرفتن، خیلی بهتر از خیلیا، ولی دیگه نبودن. یعنی اصلا اینی که تو یه روزی یه رویایی داری، فردا روز
یعنی می‌بینی دوستت با یه رویایی شروع کرد همراه با تو، فردا روز می‌بینی اون دوست دیگه نیست و رویاهاشو اصلا گذاشته کنار. این به شدت غم انگیزه. منم نمی‌دونم تا کی میتونم ادامه بدم. دارم سعی میکنم پیش ببرم، ولی تا اون روزی که ادامه بدم گربه همچنان گربه است. یعنی سعی میکنم ذاتش رو حفظ بکنم، داستانش رو ادامه بدم، داستان براش بسازم، شخصیت‌های دنیای خودش رو بسازم. اگه تو این کار موفق باشم یا نه، خلاقانه باشه یا نباشه، دوست داشته باشن یا نداشته باشن، فکر میکنم این تنها کاری که دوست دارم انجام بدم. و به غیر از این فکر میکنم روزی که دیگه گربه رو پیش نبرم، میخوام چیکار کنم، مثل دقیقاً قبل از اینکه گربه رو خلق بکنم چپ و راست میرفتم، به شدت گیج کننده و یعنی اون کار رو امتحان کردم و میدونم نمیخوام به اون برگردم. برای همین اینو مصمم میبرم جلو. خیلی وقتام شده گفتن اوایل که مثلا مستقیما که آیا تو خسته نمیشی این همه گربه رو میکشی که چرا؟ و من اونجوری بودم که نه، این کار میکنه، این تکراره مطمئنا کار میکنه. خیلی هم اینجوریان که تکراره نه کار نمیکنه. تو باید امروز که هستی گربه، فردا که خواب پا میشی یه چیز دیگه خلق کنی، یه چیز دیگه باشی. ولی من اینجوریام که من ترجیحاً اینو ادامه میدم تا تهش نفر بعد من هر کاری خواست بکنه، یا از این هلام میگیره یه چیز بهتره ارائه میده، یا اصلا میره توی دنیای دیگر رو ادامه میده، اون تو کار خودش خبره میشه. من فکر می‌کنم این مسیر گربه تا یه جایی یا تا تهش میره جلو و تا حالا وقتی تو من یه کاری رسیدم. هم کردی، نمیدونم آگاهانه بودی یا ناخودآگاه، که ادامه دادن رو برای تو پایدار کرده. تو اومدی شخصیت حقیقی و حقوقی خودت رو از هم جدا کردی. شخصیت حقیقی گربه رو گذاشتی کف خیابون باشه و اومدی در قالب استودیو اون شخصیت حقوقی رو ایجاد کردی تا بتونی به عنوان یک کسب و کار، به عنوان یک محل درآمد روش حساب باز کنی. تا چند سال پیش اصلا نمیتونستم این کارو بکنم. ببین به نظر من هر هنرمندی از یه جای به بعد به یه مدیر برنامه، به یه کسی که بتونه کمکش بکنه احتیاج داره. من تا الان 2 تا منیجر داشتم. یکی متین بود که 1 سال تونستیم با هم کار بکنیم و به دلیل مهاجرت رفت و من دوباره تنها شدم. یه بار اینو چشیدم، فهمیدم که لازم دارم. یه بارم آراز که الان با هم دیگه داریم کار میکنیم. بودن این قضیه است که باعث میشه تو از اون ایگو دور بشی یکم، چون من اگه ول بکنی خیلی تصمیماتو سخت میکنم، خیلی سخت میکنم. یه نفر باید باشه که کمک بکنه این راحت تر بشه. یا مسیری که من فقط فکر میکنم تا ته درست نیست، ممکنه یکم چپ بریم یکم راست، خیلی بهتر عمل کنیم. این قضیه استودیو هم تا چند سال پیش اصلا شدنی نبود، الان شدنیه. یعنی با دووم آوردن و ادامه دادن گربه ما تونستیم به یه فراغتی برسیم که بتونیم استودیو و گربه رو از هم جدا کنیم. این چیزیه که فکر می‌کنم هر هنرمندی دوست داره بتونه از خودش امرار معاش کنه، اون هنر خالصش امرار معاش کنه. من هنوز نمیتونم اونجوری باشم، خیلی هم مثل من نمیتونم. نمیدونم چه روزی میتونم این اتفاق رو رقم بزنم، ولی نزدیکه امیدوارم. فرهنگش داره رواج پیدا میکنه که آدما آرت ورک بچه‌هایی که توی فضای خیابون دارن کار میکنن رو برن بخرن. آره ولی امرار معاش از طریق این 100% خالص این مقدار سخته. منم سالاست دارم این کارو میکنم. میشه. ببین مثال مثلا اگزیت دو گیفت شاپ، اون فیلم مستندی که بنکسی درست کرده بود، مثل برین واش رو داشتیم میدیدیم دیگه. طرف از اواخر دهه 80 میلادی هر روز داشته اون زندگی رو انجام میداده و اون سبک زندگی خاص خیابونی خودش، فعالیت‌های هنری خاص خودش، تجربه‌ای که داشته انجام میداده، هیچ وقت براش پول نمیشده، ولی دووم آورد. همون نکته‌ای که تو 20 خورده سال دووم آورد، جایی رسید که توی شو اولی که برگزار کرد صدها میلیون دلار آرت ورک فروخت. آره اینو میفهمم. خب الان هم کم کم من دارم میبینم روندش داره پیش میره، شکل میگیره، فرهنگه داره تو زندگی عادی آدم‌ها جا باز میکنه. ببین من یه نکته جالبی برات تعریف کنم. خب من یکی از دوستام سیکیوان بود. میشناسم، نه شخصا ولی آره، چون فکر کنم اون زمانی که تو فعالیت جدی شروع کردی اصلا ایران نبود. نه اصلا اون اول من کاراشو میدیدم. من خاطرم هست ما مثلا 5-6 سال بود که با هم داشتیم رفاقت میکردیم و این آدم توی کامیونیتی خیلی شناخته شده بود، توی فضای مجازی، توی بچه‌هایی که توی خیابون بودن.
برای اولین بار فکر کنم سال مثلا 87 تونست کارش رو توی یه گالری ببره. نه اینکه کارش رو توی گالری ببره، یه عکاسی اومده بود از کارهاش تو خیابون عکاسی کرده بود و اون نمایشگاه عکس برگزار کرده بود. ولی من همین امروز که داریم این گفتگو رو ضبط میکنیم، دیروز رفتم کار تو رو توی یه گالری دیدم. روند رو میبینی چیه؟ اون موقع اصلا کار خود شخص با اینکه هویت داشت، هنرمند میشناختنش، روی دیوال گالری نمیومد، چه برسه بخواد فروخته بشه و بره خونه یه نفر، یه کلکسیونر کارش رو نگه داره. آره مطمئنم برای اونا خیلی سخت‌تر و خیلی مسیر اصلا غبار آلودتر بوده. نمیدونستی جلو 2 قدمی پات چیه. برای همین اکثر بچه‌هایی که دهه 80 فعالیت خیابونی داشتن که مهاجرت کردن، چون جامعه حتی داشت پسشون میزد. خانواده هیچی، جامعه، هنرمندا، همسنفیاشون هم پسشون میزد. آره یا اصلا یه سنی میرفتم بالاتر، می‌بینی یکی رفت زندگیشو آفرین، میرفت ازدواج میکرده، شغل میرفت دنبال یه شغل جدی. آره چون نمیتونست بره تبدیل کنه به پول، درآمد، زندگیشو، امنیت و این داستانا رو بر خودش بخره. آره اینو میفهمم. چند باری دور و بر دوستای خودم، خانواده، داداش خودم حتی تجربه کردم، دیدم چجوریه. خطراتشو، ناامیدی‌ها رو قشنگ دیدم تا فهمیدم مسیر رو چبری برم. یعنی تو مثل موانع، مثل سنگایی که دارن میان سمت تو، باید جا خالی بدی. بتونی جا خالی بدی. حالا تو تونستی اینو براش فرمول پیدا کنی، به این نتیجه رسیدی اگه بخواد پایدار بمونه فعالیت هنری تو، شخصیت حقیقی و حقوقیت رو تفکیک کنی و توی اون بخش حقوقی خودت با راه اندازی استودیو، با آوردن منیجر کنار خودت، بتونی یک فضای مالی و درآمدی و اقتصادی معمول و روتینی رو برای خودت ایجاد کنی. فقط از نظر مالی نیست. چیه پس؟ از نظر ذهنی. من تو تقسیم کار و اینا هم برای تو امنیت داره ایجاد میکنه، فقط امنیت اقتصادی نیست. آره باعث میشه، کمکی که منیجر من به من میکنه باعث میشه من ذهنم یه مقداری فضای خالی داشته باشه، تلفن دائما زنگ نزنه، فضای آرامشی داشته باشم که بتونم توش هنر خلق کنم، هنر خالص. ببین خیلی از دوستای من، همکارای، یعنی هم حرفه های من بیزنس خودشون دارن الان، ولی خب دائما انقدر درگیر کارهای سفارشی ان که خلق کردن اون هنر خالص براشون نشدنیه، چون زمانشو ندارم. منم اینا رو تماشا کردم و نمیخواستم اونجوری باشه. برامون به کمک یه نفر احتیاج داشتم که یه بخشی از این بارو به دوش بکشه تا من بتونم زمانی اینو داشته باشم که مثلا یه کار از گربه دیزاین کنم، خلق کنم، بذارم توی گالری. تا چند سال پیش اصلا گربه، مثلا ببین یه تایمی بود که اصلا به این فکر می‌کردم که اوکی من بعد چند ماه اصلا گربه رو ولش کنیم. اصلا یعنی اینجوری بودم که اوکی میخوام بشینم پای گربه. خیلی شرایط عجیب غریبی میگذشت. و وقتی تو نری پای اون کار مورد علاقت، هم خودت کم رنگ میشه برای خودت، هم برای بقیه کم رنگ میشه. و من اینجوری بود که به ندرت میرفتم پای ادامه ماجرای گربه، به ندرت، یعنی خیلی سخت. سوراخ سنبه‌ای پیدا می‌کردم شاید برای یه آخر هفته، اول هفته، یه جایی بعد چند تا کار سفارشی یه نفسی میتونستم بگیرم، همونم به جایی که به زندگی شخصیم برسم پای گربه بودم. یکی از سختی‌های دنیای من اینه، یه بخشیش کاریه، یه بخشیش زندگی شخصیته، یه بخشیش گربه است. یعنی این 3 بخش خیلی سخته. معمولا آدما میرن سر کار، باقی تایمشون وقتی که سر کار تموم میشه خونن، به زندگیشون میرسن. همیشه هم خودشونن. آره چون تو یه بخش کارتم خودتی، یه بخش کارتم گربه است. خیلی سخته. یعنی من کار سفارشی این 4 تا بوده. من به 3 تا تقسیمش میکنم. میگم یه بخش کارهای سفارشی بود که برای امرار معاش بود، انجام میدادم، تموم میشد، میخواستم یه نفسی بگیرم، به خانواده‌ام، به پارتنرم، به دوستان برسم، میدیدم خب که بین این و گربه باید انتخاب بکنم. خیلی سخته. یعنی سر این انتخاب خیلی ها از دست دادم، رابطه‌ها کم رنگ شده و واقعا تصمیم آسون نیست. تو باید انتخاب بکنی گربه، یعنی اون رویایی که داری، یا زندگی شخصی، تفریح، اونورم که کار که اصلا برای امرار معاش. حالا چیزی که یه مقدار این موضوع رو سخت‌تر هم میکنه اینه که کارهای سفارشی، من انتخابم فقط کارهاییه که میذارن من توش خودم باشم، دستمو باز میذارن
و میگن ما به خاطر خلاقیت و هنر دست خودت اومدیم سمتت، به من دیکته نمیکنن که ما این کارو میخوایم، شما بیا به عنوان یک کسی که قلمو بلدی دستت بگیری یا اسپری دستت بگیری این کارو برای من اجرا کن. همه کسایی که من قبول میکردم و الان دیگه راجبشون تصمیم میگیریم که کدومو قبول کنیم کدوم نه، کارهای سفارشی، فقط قانون اولش اینه که شما اجازه بدید من کار خودم، یعنی کار منو بخواید. اصلا گربه گره خورده با اون آزادی عمله دیگه. آره اون باعث میشه من خلاقیتم نمیره. یعنی حتی موقعی که دارم کار سفارشی انجام میدم من دائما در حال ایجاد خلاقیتم. میکشه، واقعا میکشه. یعنی اگه بری دائما درگیر کارهای سفارشی که بهت دیکته میشه بشی، از سرت میفته، نه اینکه بخوای، از سرت میفته، خلاقیتت کمرنگ میشه. اصلا تا بری دوباره اون موتور خلاقیتت رو روشن بکنی تا اون راه بیفته، من خودم اگه ولم کنن یه هفته کار نکنم، نقاشی نکنم یا هرچی، تا دوباره بیام بشینم و اون موتور رو روشن کنم انقدر بهم سخته که دائما ازش فرار میکنم. یعنی برای چند روز ازش فرار میکنم تا بشینم موتور خلاقیتم روشن بشه. برای همین ترجیحاً کارهای سفارشی همشون، ترجیحاً که نه همشون، باید این موضوع توش رعایت بشه وگرنه کار نمیکنه. و خیلی خوش شانسم. در مورد خلاقیت صحبت کردی، این سوال من رو جواب بده. کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودت رو تجربه میکنی؟ این روزا فهمیدم که توی یه مکعب تاریک، یعنی چی؟ یه جای بسته کم نور، ترجیحاً یا بدون نور، شاید مثلا یه نور چراغ مطالعه یا نور مانیتورم. چیکار میکنی؟ نقاشی، خلاقیت. فکر میکنی اونجا؟ آره دائما. چی بهت میده؟ ایده های جالب. ببین مثلا ایده های جالب رو چجوری میگیری تو اون فضای بسته تاریک؟ ببین من دائما در حال انجام هر کاری که به نقاشی مربوط میشه این کارا رو انجام میدم، ولی همش اینجا نیستم. موقع ایده پردازی چرا دائما باید تمرکز داشته باشم، ولی وقتی موقع اجرا میرسه که بخش طولانی تر کاره، من دائما فکرم این برام تو سرت سیر می‌کنه. آره، از قدیم تا الان، تا تیکه کلامی که شنیدم، توهینی که شنیدم، گذشته خاطرات، ایده‌های آینده، اینا رو انقدر بالا پایین میکنم یهو یه جرقه‌ای میزنه و قصه های قدیمی دنبال قصه جدید میگردی. مطمئناً آره. جالبه. آره. اون قسمتش خیلی ایده های جالبی میده و بیشتر اون سوخت و ساز توی اون مکعب تاریک، اون مکعب تاریکی که باعث میشه ببین من اگه توی محیط بزرگ باز یه خونه بزرگ درندشت با پر از پنجره باشم شاید لذت ببرم، ولی موقع کار بهم کمک نمیکنه. من موقع کار ترجیحاً توی اتاق بدون پنجره، بیشتر وقتام اینجوری بوده، اتاق بدون پنجره و خودم تنها تو خونه، موزیک. آره اون باعث میشه فکر می‌کنم کوزی کورنره من اون بخشه، اون کار میکنه برام. این چیزی که تا الان فهمیدم. به فیس ریویل فکر میکنی؟ ممکنه ماسکتو برداری و گربه رو بکشی با شخصیت واقعی خودت ادامه بدی؟ من با شخصیت واقعی خودم فکر نمی کنم ادامه بدم. اینا رو که میگم آپدیت الان ها، نمیدونم آینده چی میشه. فکری که الان تو ذهنمه شاید فیس ریویل باشه، ولی موقعی که من تصمیم گرفتم دائما که آقا من گربه نیستم، من راوی گربه. گربه کار خودشو میکنه، منم اینجا میشینم بدون ماسک میگم من راوی گربه، من گربه نیستم. شاید اون روز آره که از این دگرگونی خودم هم در بیام، ولی هنوز فعلا نه. من راجع به خودم حرف میزنم ولی راجع به گربه میخوام صحبت کنم، گربه است، من نیستم. شاید اون سخت میکنه برای اطرافیان. اطرافیان آره گیج کننده میکنه. خودت ممکنه بسه‌های مختلفی تو ذهنت داشته باشی، متوجه بشی این حسه از کدوم یکیه، آره این حرف کدوم یکیه. آره ولی برای اطرافیان اینجوری آره من بیرونی که نمیدونم تو چه با ماسک گربه ولی میگه من گربه نیستم. آره این بیشترش برای اون که درگیر من نشن، درگیر گربه بمونن. شاید من اصلا باید یه ماسک دیگه برای خودم بسازم. به اینا زیاد فکر میکنم ولی هنوز تصمیمی ندارم. ممکنه روزی برسه که ماسک گربه رو بدی به من؟ حالا من نوعی منظورم بدی به یه نفر دیگه؟ یعنی روی صورت بقیه باشن یا بگم نقششو تو بازی کن؟ نقششو. تو خالق گربه هستی، گربه هم یه سری ویژگی‌هایی داره، یه شخصیتیه. ممکنه تو از یه جایی به بعد دوست نداشته باشی زندگی کردن گربه رو ادامه بدی. میتونی گربه رو بسپاری به یه نفر دیگه، یه کاراکتر جدید برداری، اون رو زندگی کنی. تا وقتی خودم بتونم ادامهش بدم نه. ولی میگم شاید نهایتش اینه که ماسک گربه برای خودشه. ماسک گربه شاید رو صورت کسی نیاد به عنوان بازیگر یه جا شاید، ولی اینکه هویت گربه الان تو باش و من برای خودم یه چیز دیگه. و خیلی بیشتر از اون چیزی که داری در موردش صحبت میکنی،
هویت شخصی تو با هویت گربه گره خورده؟ تقریبا میتونم اینجوری باشه، میگم دیگه شاید نتونم نشون بدم تو خودم توی اون نشون بدم، ولی این گیجی رو شاید یه روزی با یه فرمولی از بین ببرم. آره، ولی گربه دیگه همون گربه میمونه دوباره دیگه. نقابی روی صورت کسی شاید نباشه. شاید نقابشو برای تعداد زیادی آدم ارائه بدم که اونا اگه دوست داشته باشن حس گربه رو داشته باشن، ولی اینکه نقششو بسپرم به یکی دیگه فکر نمی‌کنم. میگم شاید نقش گربه جلوی دوربین قرار گرفتن و جلوی تصویر قرار گرفتن از خودم هم دیگه اینو سلب کنم، بگم یه روزی خودم هم این نباشه. سوال آخر رو بپرسم ازت، این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ به یه نفر فکر نمی کنم، به تمام کسایی، تمام دوستایی که تو این مسیر همراهم بودن، کمکم کردن و تمام اونایی که میخوان این مسیر رو شروع کنن. اگه سوالای عجیبی تو ذهنشون کم نیستن، سوالای عجیبی تو ذهنشونه که چی شد که اینجوری شد، میتونی صحبتای منو بشنوی، ببینی برای خودت کدوم کار میکنه، نه اینکه دائما اینو کپی کنی. من خودم خیلی این نیستم که رول مدل داشته باشم هرچی اون گفت پی حرف اون برم. منم نگاه میکنم، گوش میدم و میبینم برای من چی کار میکنه تا بتونم اونجوری که دوست دارم ارائه بدم. یکی کسایی که دوست دارن این مسیر رو شروع بکنن، یکی هم تمام دوستایی که تو این مسیر همراهم بودن و هنوز هستن و اونایی که دیگه نیستن، تا بدونن من با چه چالشایی روبرو بودم و به چی فکر میکنم و بدونن قدر کمکشون رو میدونم. اونایی هم که نیستن مطمئنا بدونن که به چه دلایلی این اتفاق افتاده که الان دیگه با هم نیستیم. خیلی عالی. مرسی گربه. قربونت برم. دمت گرم که به کوزی کورنر اومدی. مزه دار. همونطور که دارید میبینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. به ما کمک کنید در معرفی کردن کوزی کورنر و بزرگتر کردن جامعه مخاطبمون. اینطوری صدای ما بلندتر میشه. تأثیر اجتماعی که میخوایم بگذاریم قوی‌تر میشه و جاده و راهمون صاف میشه برای اینکه بتونیم بریم سراغ هنرمندهای بین‌المللی و در مورد کوزی کورنرشون، فرایند خلاقشون، فلسفه زندگیشون باشون صحبت کنیم. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.